سلام و وقت همگیتون به خیر. بیش از یک ساله که ما در اینستاگرام و فضای مجازی در کنار شما دوستان و همراهان هستیم و داریم در مورد موضوع کرونا که کل بشر رو در کره زمین درگیر کرده صحبت میکنیم. تا به امروز نزدیک به 141 میلیون نفر در دنیا مبتلا به کرونا شدن متاسفانه و بیش از 3 میلیون نفر جانشون رو از دست دادن. امشب میخوایم در مورد کرونا، انگار روز اوله، میخوایم کل مباحث رو با دوتا از بزرگان حوزه کرونا که تو فضای مجازی میشناسیشون و کاملا علمی صحبت میکنن همراه باشیم تا خیلی از اشتباهاتی که شاید تو ذهن هر کدوم از ماها رخ بده در واقع رفعش کنیم، بدونیم درست چیه غلط چیه. حالا تا دکتر بهنام حاجی حسینلو و دوست عزیزمون دکتر کی بیاد بالا با هم صحبت خواهیم کرد. سلام میکنم به دکتر سفری و باقی دوستان مجموعه داد. خب کرونا، اول ببینیم چجوری انتقال پیدا میکنه، ریسک انتقالش چقدره. ریسک انتقال کرونا یه چیزی حدود 2.5 تا 3.5 هست. یعنی چی؟ یعنی اگر یک نفر مبتلا بشه احتمال داره 2.5 تا 3.5 نفر رو مبتلا کنه، که در جهش انگلیسی میزان بیشتر هم شده. اگرچه شدت بیماری بیشتر نشده، اما میزان ابتلا و انتقال بیشتر شده متاسفانه. در مورد اینکه میزان مرگ و میر کرونا چقدره، تا اینجا متوسط حدود 2% بوده، اما در کشورهای مختلف متفاوته و بیشتر یا کمتر از 1% هم بوده، که خب قاعدتا بستگی به زمان مراجعه بیماران، درمان کشورها، داروهای در دسترس، میزان واکسیناسیون و لود ویروس و این مسائل ارتباط داره. میرهادی عزیز به جمع ما اضافه شده که در خدمتش باشیم. در مورد اینکه چه کسانی رو مبتلا میکنه، سلام، حالت چطوره کیوان جان؟ خوبی؟ قربونت برم، مرسی، سلامت باشی. مرسی، قربونت برم، چطوری؟ فدات بشم، مشتاق دیدار، مرسی، شما خوبی؟ مرسی، مرسی از دعوتت. دیگه نمیتونستم، سر کار بودم، واقعا نمیتونستم 100% کانفرمیشن رو بدم، اما یکم دیدم که امروز صبح پیام زدم، گفتم یکم خلوت و اینا حتما میتونم، برای همین خیلی خوشحالم که هستم، منتظر دکتر حسینلو هم هستیم دیگه. حاجی حسینلو، بسیار لطف کردی، تشریف آوردی، ممنونم ازت. ما چهرت رو میبینیم اصلا کیف میکنیم. به قول رضا میگه شاخ اینستاگرامی سلامت، و البته من کسیه که خب ازش سوال خوب میگیرم و خب کلی نه واقعا همینطور دیگه، شاخی دیگه، یعنی همه ما واقعا، یعنی از همتون تشکر میکنم، یعنی اطلاعات خوب، من خیلی موقع صفحه همتون میام میبینم، خیلی لذت میبرم، همین که واقعا وقتتون رو میذارین کمک میکنین و همین که انقدر انتوزیازم دارین، انقدر مثلا با اشتیاق میرین جلو، خیلی من شخصا خیلی حال میکنم. لطف داری کیوان جان، ما خب از شما یاد گرفتیم این کارو کردی. قبل این خب خیلی ها شجاعتش رو نداشتن، بعدش دیگه همه دیدن نه، به درد مردم میخوره و شاید ما پزشکان بتونیم بیایم فضای مجازی. آقا خیلی از این صحبت ها نکنیم، مردم منتظرن در مورد کرونا. من خیلی جلوی تو دارم درس پس میدم کیوان، ولی گفتم یه خلاصه برای همه مردم بگی. قربونه، تا این که بهنام عزیزم بیاد. من دوست داشتم یکم خودت هم از ایران بگی، بالاخره ما این ور دنیاییم، پست و استوری اینا رو میبینیم، اما خب تو شخصا قشنگ تو همون وار زون هستی بهش میگن اینجا، یکم میخوام ببینم چی داری میبینی و چه خبر هست. واقعیتش اینه که خب کیوان جان، من متاسفانه از روز اول، از همون در واقع اسفند، از حدود 2 اسفند ما درگیرش شدیم عملا. از قبلش البته ما این موارد مشکوکی میدیدیم، حالا دیگه تا رسید موج اول، دوم، سوم و چهارم، متاسفانه موج چهارم خیلی بدتر از اون چیزیه که اصلا فکرشو میکردیم. یعنی من خودم به شخصه فکر میکردم چون به آبان ماه مثلا موج سومو داشتیم، احتمالا چون مطالعات گفتن 4 ماه تا 7 ماه یه ایمنی میمونه، ما موج چهارم و مثلا تو فروردین دیگه اتفاق نمیافته. اما متاسفانه این دفعه با این روبرو شدیم، اونایی که 1 سال رعایت کرده بودن خسته شدن تو اسفند، اسفند ریختن بیرون تو خیابونها و فکر کردن دیگه نمیگیرن و واکسن هم کم کم اومده و دیگه به زودی میزنیم، و در نهایت این که متاسفانه اون اسفند باعث شد الان وارد این پیک شدیم دیگه. ایدم کم کم داره کمکش میکنه دیگه، متاسفانه اردیبهشت بدتری هم پیش رو خواهیم داشت. من فکر نمیکنم به این زودی جمع بشه، بیمارستان ها تقریبا فول شده، ولی یه چیزی که خیلی خوبه که ایوان ما خوشبختانه درمان ما خیلی بهتر از قبل شده، به 2 دلیل. یکی اینکه مردم به زود به موقع مراجعه میکنن
و دومی این که سیستم درمان ما خیلی آشنا شده. خب ما اوایل خودت در جریانی، شاید از سرم تراپی میترسیدیم، دگزار میترسیدیم بزنیم، الان فهمیدیم خیلی از اینا حتی کمک میکنه به مریض ما، دگزار خیلی راحت تر میزنیم، داروهای بیشتری در دسترسمون، رمدسیویر هست، خیلی مرگ و میر کمتر شده. یعنی من دیگه اینجوری نیست وقتی میبینم آی سی یو پره و همشون رو با ترس نگاه کنم که نکنه فردا نباشن. الان خیلی اوضاعمون بهتره تو مرگ و میر، ولی متاسفانه بیمارستانا پره و من همه نگرانی مال روزهای آینده است. کیوان به نظر من روزهای آینده بدتر خواهد شد دو سه هفته بعد، و چون دیگه تختی نداریم و اینو قشنگ از باور نمیشه، شاید روز میرسه من نزدیک 100 تا فقط تماس دارم دیگه. الان متاسفانه عذرخواهی میکنم نمیتونم جواب بدم، چون تو بخش که میگیم خب گوشی نمیبریم، ولی داره هی تعداد تماس ها زیاد میشه که خصوصیام پر شده. حالا چه راه حلایی؟ من دیدم یه سری استادیوم بود که تخت توش داشتن مثلا میذاشتن، یا مثلا من چند تا چیزای صوتی شنیدم که اتاقا رو دارن تختای اضافه میذارن توش، برای اینکه الان خب این اوجی که داره میره بالا مثلا سری اول دیگه، یعنی این دو هفته لگ و هنوز فکر کنم وسطش هم نرسیدیم، این اگه همینطور اکسپوننشالی بره بالا دقیقاً. مثلا نیاز به تخت دو سه برابر میشه، نمیدونم نیاز به کادر درمان دو سه برابر میشه. کاملا درست. بیمارستانا تو فکر این هستن که مثلا باید چی کار بکنیم، به جز حالا این چیزایی که من تو اینستاگرام دیدم، دوست دارم از سورس خودت بشنوم. چی بگم والا کیوان، حیف که خیلی چیزها رو نمیشه راحت گفت، ولی واقعیتش که متاسفانه مدیریتی شاید بگم نیست. اینجوری بهتر باشه. کادر درمانمون خواستم ادامه صحبتم اینو بگم، تخت نداریم، ایناش یه طرف، مردم خیلی ارتباط شما کادر درمان بهتر شده، ولی از اون ور کادر درمانمون داره با سرعت کم میشه. کیوان چراغاش بماند، مردم از همه جا شنیده الان موقع این چیزا نیست، ولی این آسیبیه که به زودی بیشتر باشه. ببین هم کادر درمان داره کم میشه، پرستارامون کمن، دارن خسته میشن، شیفتا متاسفانه به جایی که 8 ساعته باشه الان پرستارامون بعضی وقتا 24 تو آی سی یو کرونا وای میستن، یعنی اصلا غیر قابله. پرستارا خیلی بیشتر از پزشکا کار میکنن، من اینجا به عنوان یه پزشک از دست تک تکشون میبوسم، ولی واقعا همینطوریه مردم. اگه ما یه اوردر فقط میذاریم میریم از آی سی یو بیرون، پرستار تک تک اینو باید اجرا بکنه، بعضیاش هم باید چند بار در شیفتش اجرا بکنه، تازه بعد بدحال هم شد مریض باید زنگ بزنه پیگیری هم بکنه. جانم منم همیشه گفتم واقعا پرستارا، مثلا ما دکترها خب رپیوتیشن خوبی میگیریم، اما همه کارا رو پرستارا میکنن. یعنی ما حالا ایران نمیدونم کامپیوتر سیستم داره، یعنی ما میریم یه اوردر میذاریم، اون پرستاره که باید بره سرم رو وصل بکنه، باید بره دارو رو وصل بکنه، باید بره حال بیمار رو هی هر یه ساعت دو ساعت یه دفعه چک بکنه. واقعا دستشون درد نکنه همه پرستارا، همه کار درمان که اونجلو هستن. ما خب این ور سر ما هم شلوغ بوده، عجیبه که چیزایی که ما اینجا میبینیم بیمارایی هستن که خب یه سال قرنطینه کردن، بعد مثلا میان روی نوار قلبشون میبینی مثلا حتما سکته قلبی هم کردن توی یه سال، یعنی نیومدن بیمارستان، الان اون افراد دارن میان و خیلی شلوغ شده. اما از همه چی دیگه هست، یعنی از سکته قلبی، از بیماری های خیلی نادر، اما خب تعداد کووید خیلی کمه، یعنی از 2 ماه پیش 3 ماه پیش که واکسیناسیون گسترده تازه شروع شد بسیار کم شده، یعنی قشنگ داره نشون میده که واکسیناسیون داره کار میکنه، هرچند که مثلا خب خدا یک کم موارد داره میره بالا. اینا خودشون گفتن الان ما تقریبا تو یه پیک جدید هستیم، اما تعداد مرگ و میر همچنان به سطح کاهش، حالا یکم بالا پایین هر روز بره، یه هفته بالا پایین بره، اما کلا داره کم میشه، مخصوصا تو افراد 65 سال به بالا، کسایی که تو نرسینگ هوم هستن، خانه سالمندان هستن، واقعا نمیبینیم. دقیقا. از نظر کسایی که واکسن زدن و اکسپوز شدن به کووید خیلی کم میشه، مثلا من یه مورد بود که دیدم کسی واکسن زده باشه و دوباره کرونا گرفته باشه، اما اکثریت همه اوکی هستن و حتی اکسپوز بشن مریض نمیشن، یعنی خیلی چیز امید بخشه و امیدوارم که این بالاخره یه امیدی به همه بده. من شنیدم کلی این خبرها رو تو بهتر دادی که خرید واکسن ایران در چه حالت و اینا، و امیدی هست، یعنی وقتی که واقعا شروع بکنیم واکسیناسیون رو گسترده بزنیم یه امید خیلی خوبی هست، اما خب یه لگ تایمی هست دیگه تا شما شروع بکنیم. مثلا آمریکا دسامبر، آخرهای دسامبر تازه شروع کرد، الان اپریل هستیم، تازه داریم نتایجش رو می‌بینیم. اون سه یه دقیقه میانه صحبتت،
یه مقدار من حس کنم دوستانم دارن میگن یه مقدار انگار صدات فقط قطع و وصل میشه، فضایی میشه. نمیدونم حالا الان به خاطر اینترنت انگار فقط صدای شما اینطوری میشه. جونم الان باز دیگه بفرمایید به وای فای یه دقیقه وصل بشم شاید یکم بهتر بشه. آره به ممنون. اینترنت اینجا شاید یکم وصل بشم بهتر بشه. الان درست صدام خوبه؟ ادامه بدی متوجه بشیم. الان خوبه نسبتا. بیشتر داشتم میگفتم که بالاخره امید هست که کلی دارن واکسن از جای مختلف میخرن، هم از داخلی دارن درست میکنن هم از خارج، که خودت هم این اطلاعات رو بیشتر داری میخوای به ما بگی. اما این چند ماه حتما ماهای سختی قرار باشه دیگه. دقیقا کیوان جان. ولی از اون برم واقعا اولا من میخوام اینو خواستم یه بار دیگه بگم، تو رو خدا واکسیناسیون کادر درمان رو با سرعت انجام بدن. و خب چون این افراد دیگه الان غیر از حالا مشکلات دیگه ای هست که در کنارش حالا بعدها شاید وقتش صحبت کنیم، خیلی هم بهنام الان یه ترسی هست تو کادر درمان دیگه، به خدا دیگه خسته شدن. میدونی خودت دیگه حالا خدا رو شکر تو میگی اون سمت دیگه یه جوری شده، کرونا کم شده، مریضای دیگه که میترسیدن تا الان بیان بیمارستان الان اون بنده خدا دارن میان بیمارستان، یعنی بیماران غیر کرونایی. ولی ما هنوز خب تماما بیماران کرونایی هستند که دارن میان و خب کادر درمان دیگه خودش خانوادهش خسته شده. پس سریعتر واکسن بزنید این از این ور. ولی یه خبر خیلی مثبت بدم، کادر درمان با قدرت وایساده، مردم مطمئن باشن ما از خود شماییم، عین شماییم. اگر هم یه موقع خدای نکرده تخت نیست، یه موقع بگیم تخت نیست، فقط بدونیم این واقعیتیه و در توان ما علاوه امکاناتی بیش از این نیست و منم دیگه نمیتونم تخت جور کنم. مگر نه اگه تو بیمارستان به محض اینکه یه تخت خالی بشه قطعا به بیمار شما تعلق میگیره و با تمام تلاش خیلی بهتر از قبل با دانش بیشتر داریم مریضای شما رو تلاش میکنیم نجات بدیم. نه منا، همکارای عزیزم، ما که کمتری نشون هستیم. کیوان جان من در خدمتم، اگه صحبتی داری بفرما تا بعد بریم سر اون سوالای مردم. بالای 3000 تا سوال امروز پرسیده شد کیوان جان. او مای گاد. عکس تو هم گذاشتیم. آره من 4 ساعت و نیم دارم خلاصه میکنم سوالا رو. آره نه من دوست داشتم پنل داشته باشیم. بهنام چی شد؟ آره منتظرم بهنام بیاد. بنده خدا خیلی سر شلوغه. سر من اثر تماس... کاره. دقیقا آره سر کاره. من تماس گرفتم 3 بار مریض بهش خورد، بنده خدا رفت، دوباره برگشت، 2 بار تلفن زدن بهش. آره حالا تا آزاد بشه منم هی دارم چک میکنم اتفاق جونم. میفته دیگه. آره اما من پایم اگه بخوای شروع بکنیم سوالا رو بریم سری سری پایم. دقیقا دقیقا واقعا ممنونم از هم کیوان جان هم بهنام جان سر کار بودن. من امروز حالا از عصری در رفتم اومدم سری دوش گرفتم آماده شدم که یکیمون حداقل آزاد باشه اگه اونا تو نرفتن سر بیمار. تو مادریتری دیگه، تو باید چیز بکنی، باید اویلیبل باشی. ما در خدمتیم. هیچی بهنام جان داشتیم در مورد این صحبت کیوان جان داشتیم در مورد این صحبت می‌کردیم. دقیقاً یه توضیح کلی در مورد آمار کرونا دادیم، متاسفانه بیش از 3 میلیون مرگ و میر تا امروز ما داشتیم در دنیا. ولی سوالا انقدر زیاد بود ما اومدیم از اول می‌خوام یه ریویو کلی بکنم. دارم جلو درس پس میدم، هر جا نظری داشتی فقط لطفاً بگو، اگر نه که من همینجوری ریویو میرم جلو تا به سوالای چالشی برسیم. برو با هم برو قربونت. اول در مورد پیشگیری، خیلی آدم در پیشگیری از کرونا پرسیدن. تا حالا هیچ داروی شیمیایی یا گیاهی برای پیشگیری از کرونا تو دنیا پیدا نشده. چیزایی که تا الان توصیه شده همون چیزایی بوده مثل کاهش استرس، خواب کافی، غذای کافی، خوردن لبنیات رو کنار نذاریم. ویتامین دی کمبودش دیدن که با بیماری شدید کرونا ارتباط داشته. حالا ما نمیگیم همه ویتامین دی بخورن، ولی اونی که کمبود داره ویتامین دی قطعاً خوردن مکمل کمکش میکنه. سایر ویتامین ها فعلا چیز در موردش نیست، همون میوه های متنوع رو بخورین و سبزیجات و غذاها کافیه. ورزش روزانه قطعا کمکتون خواهد کرد، کاهش وزن اونایی که وزن بالایی دارن، تنظیم داروهاتون، اگه فشار خون دارین، اگه دیابت دارین، اگه دیالیزی هستین، درماناتون رو تو رو خدا کنار نذارین. کی واما دیالیزی ها میبینن بنده خدا یه روز در میون باید میمدن 3 بار در هفته، الان یه بار تو هفته میاد به زور میگه که نه وای میسم اونجایی که دیگه نفسم تنگ میشه. این کارا اشتباهه، اینا بدتر میکنه اوضاع. قبول داری که ایوان آره یکی نوشته بود چای سبز، یکی نوشته بود چای سبز، لطفاً فکر نکنین مثلا اگه چای سبز بخورین هر روز یه دونه کرونا نمیگیرین، مثلا میتونین بریم بدون ماسک. یا یه چیز دیگه من اد بکنم اینه که حالا فرقی که من دیدم یکم بین آمریکا و ایران اینه که مثلا ماسک خیلی تاکید میکنن و همه ماسک میزنن، ایران هم دیدم خیلی ماسک میزنن. صدام خوب میاد؟ آره خدا بله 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 یکم چیز میشه ولی خیلی خوبه جونم. اما فرقش اینه که مثلا اگه شما ماسک بزنین برین تو مترو که شلوغه همه بغل هم هستین، این ماسک اونقدر کار نمیکنه.
اصل مطلب اینه که فاصله بگیرین. اگه شما هر چقدر دستکش بپوشین، ماسک بزنین، دستتون رو بشورین، اما فاصله رو با تعداد زیاد آدم، با یه سری تعداد زیاد آدم رفت آمد داشته باشین، با فاصله کم، بازم هنوز میتونین مبتلا بشین. برای همین حتما فاصله رو نگه دارین و جای شلوغ الان حداقل تو این مدت که تختای بیمارستان پرن و ما پیک شدید هستیم نریم فعلا. دقیقاً لود ویروس که الان بهش میرسیم خیلی مهمه. جایی که تعداد افراد زیاده، میزان ویروس زیاده، طبعا دیگه با ماسک هم شاید شما نتونید جلوشو بگیرید به راحتی. دقیقاً. پس اگه هر بیماری دارین درمان بکنین، سیگار اگه میکشین ترک بکنین و گروه خونی به خدا ارتباطی با کرونا نداره. اینم گفتم بگم، کسی فکر نکنه فلان گروه خونی داره دیگه کرونا نمیگیره، هممون میگیریم اگه رعایت نکنیم. این از اون مطالبی که سالهای سال قراره تحقیقات بشه، آخرش هم میگن هیچ ربطی نداره. اینجوری به این راحتی شما نمیتونین رابطه ای پیدا کنید. کاملا درسته. و اینجا فقط تیتروار بگم، آقا داروی امام کاظم، قرقره آب نمک، روغن بنفشه، عنبر نسارا، اینا هم خیلی پیشگیری کننده، اصلا خیلی که نه، اصلا کلا پیشگیری کننده نیست. یه مطالعه هم در مورد دهانشویه بوده که آب نمک نبوده، خواهش که اون دهانشویه هم بعدن دیدن که اونقدی هنوز تو مطالعات اثرش قطعی نیست که بگیم حتما فلان دهانشویه رو استفاده بکنیم تو روز دو بار صبح و شب تا بتونیم پیشگیری بکنید از کرونا. خب بریم سر مسئله بعدی. نکته خیلی مهم در کنار اینکه حالا این مسئله رعایت بکنید تا پیشگیری بکنید، نکته خیلی مهم اینه که لود ویروس ورودی به بدن خودتون رو کم بکنید. مهمترین عامل پیشگویی کننده در ابتلا به نوع شدید کرونا، دکتر کی سر کار برمیگرده ایشالا، مهمترین عامل پیشگیری کننده در ابتلا به نوع شدید کرونا میزان ویروس، لود ویروسه. ماسک باید بزنیم. دو تا سوال در مورد ماسک شده. اول اینکه انگل داخل این ماسک ها هست، موجودات عجیب تو ماسک ها هست، به خدا نیست. اونها یه سری کارهای عجیب غریب برخی افراده که خب دوست دارن پیجشون دیده بشه و الی آخر. پس غلطه کاملا، انگل تو ماسک ها نیست، استفاده بکنید. دو، موضوع اینه که میگن حالا که میگن دوتا ماسک بزنیم خوب استفاده بکنیم یا خیر. قطعا زدن دوتا ماسک توصیه میشه. به چه شکل؟ ما نه اینکه دوتا ماسک پارچه خوشگل از این شکل دارا رو هم بزنید، خیر، اینکه یه ماسک ساده زیر بزنید بعد یه ماسک پارچه‌ای روش بزنید. یه بار دیگه میگم، یه ماسک ساده پزشکی از اونایی که خط خط داره باز میشه، یه دونه زیر بزنید رو بینیتون رو فیت کنین، از این ور بیاد زیر چانه‌تون و بعد یه ماسک پارچه‌ای روش بزنید. این توصیه علمی روزه که بیشتری میزان ممکن میتونه اثر بخشی ماسک رو ببره بالا. دو، پرسیدین در کودکان ما ماسک بزنیم؟ تو کودکان توصیه ها اینجوریه. سازمان بهداشت جهانی که خیلی توصیه‌اش هم ارزشمنده میگه که در زیر 5 سال ماسک نیاز نیست بزنیم. حالا بعضی سازمان های دیگه گفتن که زیر 2 سال نزنیم، اما مثلا بالای 2 سال رو بزنیم. ولی در کل بالای 5 سال بهتره بزنید و در کسی بزنید، بچه‌ای بزنید که شما کنارش باشید رعایت بکنه. اینکه بچه زبون بزنه، بچه دستمالیش بکنه، دستشو بزنه بعد دوباره این ماسک رو بکشه پایین بزنه تو بینیش، اون ماسک زدن به درد نمیخوره. یعنی نزدنش بهتر از زدنشه. پس ماسک بزنه بچه بالای 5 سال، ولی شما هم کنارش باشید، مراقب باشید دست نزنه و زبون نزنه. اگر اینجوری بهتره برای اون بچه ماسک نزنید. سریع بریم سر نکته بعدی. اینه که خیلی ها در مورد رعایت فاصله پرسیدن. رعایت فاصله حتی اگه زیر سقف باشه، شما توی خونه بشینید، بیش از 4-5 نفر باشید، ماسک هم بزنید، تهویه هم برقرار باشه، ولی بیشتر از 4-5 نفر اینجا لود ویروس میره بالا. 30 نفر توی خونه باشین ماسک بزنین، فاصله هاتون هم زیاد باشه، توی سالن بزرگ باز خطر وجود داره، چون لود ویروس، میزان ویروس بالاست. بهتر اصلا توی این مدت مهمانی نرید. اگر میرید بیشتر از 3-4 نفر، 5 نفر نباشید، همه ماسک بزنید، فاصله رعایت کنید و یه تهویه برقرار باشه. شستن دست‌ها به مدت 20 ثانیه همچنان یه توصیه ارزشمنده. اگر از خارج منزل میایین قطعاً دست‌ها رو بشورید. یه سوال چالشی همینه که الان آیا آلودگی سطوح هنوز وجود داره؟ آخر ما نفهمیدیم سطوح رو بشوریم یا نه. مغازه‌ها، سوپرمارکت‌ها خیلی سوال پرسیدن، لطف دارن که سطوح رو بشوریم. بله، اما کجا رو؟ اولا داخل منزل سطوح دیگه اونقدی لود ویروس، میزان ویروس بالا نیست. پس داخل منزل لازمه شما اوپنتون رو یا دستگیرهای تو خونتون رو روزی یه بار حداقل ضد عفونی کنید. این حذف شده. میوه و سبزیجات اگر می‌خرین دیگه لازم نیست ضد عفونی کنید. با آب بشورید کافیه. اما حالا میریم خارج منزل. اگه رفتی حالا همین داخل منزل اینم بگم، اگه از بیرون کسی اومد خب قطعاً دستشو با آب و صابون 20 ثانیه میشوره. حالا میریم خارج از منزل.
کسی که میره خارج منزل قطعاً بیرون منزل هنوز لود ویروس، میزان ویروس زیاده. اون دکمه آسانسور، آبربانک ها، اگر در وسایل نقلیه عمومی استفاده میکنید و اگر شما مغازه دار هستین، رو سطح اون در واقع میزی که جلوتونه قطعاً اونجا هنوز لود ویروس و میزان ویروس بالاست. توصیه میشه حتماً طول روز اون محل ها رو حداقل یه بار تمیز بکنید. بیشتر هم انجام دادید که بهتر. در مورد رفتن دندانپزشکی خیلی سوال بود. داشتیم با بهرام حاجی حسینلو صحبت میکردیم، میگفت انقدر منم پرسیدن دیگه فکر کنم در مورد این قضیه باید یه موضوع رو حتما بذاریم. من دعوت میکنم هم کیوان جان هم بهنام جان، حواسم پرت شد ولی نیومده هنوز اینویتیشنشون. حالا بعد داشتم اینو میگفتن دندان پزشکی اگه مورد اورژانسی بود قطعا بریم. اگر یه کسی دندونش شکسته، اگر یه کسی تورم لثه داره، عفونت داره، آبسه کرده، قطعا بریم به دندون پزشکی. خب این افراد که باید برن. اما اینجا کسی که تو خطره، اینم بدونین شماها نیستین، بیشتر اون دندانپزشک بنده خداست، چون شما دهنتون باز از دهن شما ذرات ویروس صحت خارج بشه و اون دندانپزشکی که بیشتر تو خطره. و همینجا میخوام خواهش بکنم دندانپزشکا حتما تو اولویت واکسیناسیون باشن، چون واقعا در خطرن. فاصله کم، دهان باز مریض، اگه بیمار از نوع مبتلای بی علامت باشه، دندانپزشک تو خطره. حالا پس اگه دندانپزشکی موارد اورژانس بود بریم. برای شکستگی دندان، برای عفونت، تورم لثه، دردهای شدید، اما اگه ارتودنسیه بهتره نرید. در مورد بیمارستان رفتن هم همینه. اگر بیمارستان باید بریم برای مسئله اورژانس، قطعا از دست ندین و مراجعه بکنید. اما اگر اینور یه مسئله عادیه، فقط میخواین چکاپ برین، الان موقعش نیست. بهتره با پزشکتون حداقل تلفنی آنلاین در تماس باشین. اگه نمیشه حضوری مراجعه بکنید. سلام بهنام عزیزم، حالا احوالت چطوره؟ بهنام حاجی حسینلو امروز بیمارستان و شیفت، لطف کرد وسط شیفتش به جمع ما داره اضافه میشه. آقا اگه صدای ما رو داری ما در خدمتت هستیم. خب بهنام جان یکم هنوز فکر کنم همتون اگه بشه، خیلی از دوستان میشناسن دیگه. بهنام تا اون دوربینش الان جاسازی بکنه جلوش نزدیک اون مانیتورش تا بعد ما در خدمتش باشیم. خب در مورد این سوالای شایع پرسیدیم. بعد حالا بعد از این قسمت که حالا از پیشگیری صحبت کردیم، سطوح و اینکه انگل تو ماسکا نیست، حالا میرسیم به مرحله علائم کرونا. سوال خیلی هست، میگن که آقا علائم کرونا چیه؟ اولا دوستای عزیزم، علائم کرونا دیگه الان همتون میدونید، ولی این روزهای صحبتی هست که میگن که دیگه سرماخوردگی وجود نداره. منظور از این حرف اینه که سرماخوردگی برای شما وجود نداره، ولی مگر نه سرماخوردگی هنوزم تو جهان وجود داره. یعنی چی برای شما وجود نداره؟ هر علامتی داشتین، مشکوک بود، آبریزش بینی، گلودرد، هر علائم بدن درد، ضعف، تب، سرفه، حتما مراجعه میکنید به پزشک. برای شما سرماخوردگی وجود نداره، منظور اینه. در هر علامتی مراجعه میکنید به پزشک. ولی از اون ور طبعا هنوز تو دنیا آنفولانزا و سرماخوردگی هست. بعضی از مردم نگن که این چیه، میگن سرماخوردگی نیست، بعد من رفتم فلان دکتر گفته تو سرما خوردی. شما باید مراجعه بکنید بعد از شروع علائم و بعد پزشک رو تشخیص بده. چرا این حرفو میزنن؟ به خاطر اینکه کرونا اگر در زودرس تشخیص داده بشه، قطعا این کمک کننده است که پیشگیری بکنیم از شدید شدنش با داروهایی که خدا رو شکر الان در دسترسمون هست. پس هر علامتی داشتید مراجعه بکنید. خب سلام بهنام جان. سلام محمد مهدی عزیز. آقا من شرمندم. دشمنت ارادت دارم. زدیم که حرف که زدیم، دو دقیقه بعد از این که با تو من تموم کردم اون مکالمه تلفنی رو، یه مریض زنگ زدن گفتن که فشار خونش اومده رو 70، 7 به قول چیز، و هارت ریت 120. اوه تو شوک بوده مریضی. نه حالا اونو استیبل کردیم و اینا دیگه. بعد دیدم مثل که دکتر کیوانم بالا بود، چون اونو دیدم خیالم راحت شد که تنها نیست. یه لحظه دیدم آره درست، آره کیوان جان به موقع رسید. آقا تا شما بیای ما با کیوان لایو رفتیم، بعد اون بنده خدا یهو یه مریض براش پیش اومد که من یکم صحبت کردم، به موقع شما اومدی. بودم امروز همینجوری میشه، من میرم اون میاد، اون میره من میام، اینجوری میشه امروز، چون هر دو دقیقاً پینگ پونگیه. آقا آره. اتفاقا تا هستی ما بریم سر اصل این موضوع. من از دست دادم، میترسم الان بهت زنگ بزنم. هیچم بعید. آقا رسیده بودیم به علائم کرونا و اینکه
سرماخوردگی شاید برای مردم وجود نداره دیگه، ولی برای هنوز تو جامعه پزشکی تو بیمارستان سرماخوردگی هست. ولی شما هر علامتی داشتین بلافاصله باید مراجعه بکنید، حالا یا آنلاین ویزیت بشین یا تلفنی ویزیت بشین یا حضوری. شما نظری توی این حوزه داری بفرما، بریم سر سوال بعدی. هست نه موافقم دیگه. اونی که میگن این یه سوء تفاهم پیش اومده، وقتی میگن که چیز نیست امسال ما سرماخوردگی نداریم، منظور برای بیمار هست. یعنی شما هر علائمی که داشتین، شما فرض بکنیم که این کروناست، بریم پیش دکتر. ولی برای دکتر هست، ما همچنان اینجا وقتی مریض میاد هم براش به اصطلاح پی سی آر سارس کوت رو چک میکنیم، هم براش پی سی آر آنفلانزا رو چک میکنیم، هم آر اس وی رو چک میکنیم. یعنی همه اون ویروس هایی رو که در سالهای قبل میتونستن چیز ایجاد بکنن، به اصطلاح سرماخوردگی ایجاد کنن و نمونی ایجاد بکنن، عفونت ریه میتونستن ایجاد بکنن، همه رو همچنان چک میکنیم اینجا. یعنی میتونن اتفاق بیفتن. ولی برای شمایی که تو خونه هستید، باید فرض کنیم که این کووید اجازه بده که دکتر اینو تشخیص بده. دقیقاً. دکتر بهرام من ترجمه بکنم، انواع ویروس هایی رو گفتن که میتونه علائم تنفسی ایجاد بکنه تو شما دیگه. حتی این تو آمریکا انقدر دقت چک میشه، تو ایران متاسفانه با این دقت ما نداریم، ولی مثلا پی سی آر آنفولانزا رو تو موارد شدید میفرستیم. آره نه، اینو حالا مثال زدم که بگم که ما هنوزم، یعنی چون میتونن اتفاق بیفتن داریم چک میکنیم دیگه. یعنی دقیقاً. اینجوری نیست که چیز نشن. دقیقاً. آقا من یه خلاصه هم بگم، علائم کرونا حالا ما تو کلی گفتیم، علائم تو کودکان، در کودکان کلا میزان ابتلا بسیار کمتره، خوشبختانه میزان شدید در شدن هم خیلی کمتره، یعنی تو کودکان و نوجوانان معمولا خفیف اتفاق میفته. اما بریم تو بزرگسالا که خب دیگه همتون در موردش حسابی ویدیو دیدین تو پیج‌های مختلف. و گروه سوم خانم‌های باردار. خانم‌های باردار یه کمی اطلاعات جدید ما فرق کرده. خانم‌های باردار شاید نسبت به همسن و سالای غیر باردار بیشتر مبتلا نمیشن، یعنی به همون میزان مبتلا میشن. اما وقتی مبتلا میشن، الان بر اساس مطالعات جدید ما فهمیدیم که احتمال شدیدتر شدن در حین بارداری متاسفانه بیشتره. این یعنی چی؟ یعنی اگر شما مبتلا شدین در حین بارداری، بلا فاصله باید توسط پزشک ویزیت بشین. همه باید بلا فاصله ویزیت بشن، ولی بقیه اگه تلفنی هم حالا کارشون رو انداختن، شما بهتره که در حد ممکن حضوری ویزیت بشین، بررسی بشین. تو رو خدا فاوی پیراویر هم تو بارداری حق ندارین بخورین. حالا دیگه بله. جزئیاتش بماند، من و بهرام قبلا یه صحبتی کردیم. بعد بگیم در مورد که در مورد فاوی پیراویر هم بگیم که کسی که فاوی پیراویر مصرف میکنه تا 7 روز بعد از آخرین دوزش حق نداره رابطه جنسی، میتونن داشته باشن، بهتره که نداشته باشن تا 7 روز رابطه جنسی. اگر هم دارن باید مطمئن بشن که این رابطه جنسی به حاملگی منجر نمیشه، چه از طرف آقا، یعنی هر کسی که این داره مصرف میکنه. اگر خانمی داره مصرف میکنه باید مطمئن بشه که حامله نمیشه، اگر آقاست که داره مصرف میکنه باید مطمئن بشه و به شریک جنسیش هم اینو بگه که مطمئن باشن که این اتفاق نمیفته تا 7 روز بعد از آخرین دوز. دقیقاً. مرسی بهرام جان، من منتظرم گفتم ببینم که ایوان نیومده باشه. مرسی از این نکته که گفتی، خیلی مهمه اینو در مورد فاویپیراویر دقت بکنیم، چون دارویی که خطرناکه در حین بارداری. در مورد زمان مراجعه پس صحبت کردیم، حالا علائم نشان دهنده نوع شدید میرسیم. مبتلا بشیم، پس اول بلافاصله بعد علامت میریم ویزیت میشیم. دفعه دومی که اگر نیاز باشه بریم پیش پزشک، زمانیه که خدای نکرده علائمتون شدید بشه. خوشبختانه الان با این درمانها کم شده، بخاطر اینکه مایعات زیاد مصرف میکنن، داروها رو زود مراجعه میکنن، شروع میکنن داروهای ضد ویروس رو، و خب خیلی داروهای دیگر رو که دیگه الان جای اسم نمیبریم خیلی متنوع شدن و بر اساس افراد مختلف هم متفاوتن. اگه توی خانه مبتلا میشین، قرار نیست اگه شما یهو گرفتین همون داروهای داداشتون رو بردارین شما بخورین، یا همون داروهای مادرتون رو به پدرتون هم بدین. داروها متفاوت شدن. حالا داروها رو شروع کردیم، جلوتر رفتیم، معمولا روزای پنجم به بعد یه مقدار علائم شدیدتر میشه به علت تکثیر ویروس. علائمی که نشان دهنده نوع شدید ویروسه، ای بابا بهنام جان آزادی؟ بذار یه لحظه بذارینم مطمئن بشم که چیز نیستین. شما ادامه بده، شما ادامه. آره، علائم نوع شدید من خودم میگم، خواستم به بهنام جان بسپرم. علائم نوع شدید ویروس حالا چیه؟ اگر شما دیدین تبتون بالاتر از 38 و در کودکان بیشتر از 24 ساعت طول کشید و به داروهایی مثل استامینفن و بروفن پاسخ نداد، در بزرگسالان بیشتر از 48 تا 72 ساعت طول کشید و به داروهای باز مثل همین استامینفن و ناپروکسن و بروفن جواب نداد، حتما میبایست به پزشک مراجعه کنید. هر گونه علائم تنفسی پیدا کردید،
اون اوایل ما میگفتیم علائم تنفس شدید شد، الان میگیم نه، هر گونه علائم تنگی نفس داشتین، تنگی نفسی که حین فعالیت باشه، اینو به پزشک مراجعه بکنید. سرفه مداوم اگه داشتین یا درد قفس سینه داشتین، بدون شک تو این 4 موارد به پزشک مراجعه کنید. یه بار دیگه من خلاصه میکنم جلو بهنام جان، اگه چیزی یادم رفته اضافه کنه. یکی پس تب بالای مقاوم که با داروها و مایع درمانی خوب نشه. دومی این که شما تنگی نفس به هر میزانی پیدا بکنید، به ویژه میزان حین فعالیتتون. سومی درد مداوم قفس سینه پیدا بکنید، مثلا دردی که بیشتر از یه ربع نیم ساعت بیشتر ادامه پیدا بکنه. و چهارمی هم اینه که بنام رفتی سمت کامپیوتر ما رو ترسونید. نه بگو میشه موضوع... من مولتای فانکشنال هستم الان، همه کار رو با هم دارم انجام میدم. بگو. دقیقا تب مقاوم هم که خدمتون گفتیم که در این شرایط مسلما سرفه‌های مداومه. مراجعه میکنید به پزشک که اگر صلاح دید حالا مثلا سی تی اسکن درخواست بده. اون اولش شاید برای خیلی افراد اصلا نیاز نباشه سی تی اسکن بگیریم. بله دقیقا جامعه. ببین چیزم همینه دیگه، تاکید بر اینه دیگه، شما اولا که هر علامتی پیدا کردید بهترین حالت اینه که به پزشک متصل بشید، یعنی حالا یا این از اپلیکیشن ها استفاده بکنید آنلاین، یا اگر میتونید بله. مطب برید. اگر نه حالا این بهترین حالتشه، ولی اگر هم این اتفاق نیفته، مثلا آبریزش بینی دارید نتونستید چیز بشید، اینا گذشت. ولی علائم تنفسی اگر ایجاد شد، اگر تنگی نفس، درد قفسه سینه، سرفه مداوم، و اگر بله. اکسیمتر دارید، از اینایی که اکسیژن رو اندازه میگیرن دارید، چیز به اصطلاح اکسیژن خودتون داره میفته زیر 93%، قطعا این مریض باید توسط پزشک بررسی بشه. یعنی اینا علائم شوخی ندارن، اینا علائم تنفسی هن. احتمال درگیری ریه وجود داره اینجا، و خب اگر توجه نشه بهشون، به خاطر اینکه درمان هایی که ما داریم به اصطلاح تایم سنسیتیو هستن، یعنی زمان مهمه، بهتره که هر چی زودتر شروع بشن بهتر عمل میکنن. بنابراین خیلی مهم هست که خیلی سریع تشخیص داده بشه. اگر پزشک، من دیدم میپرسن که سی تی کی بریم، سی تی رو شما نمیرید، سی تی رو پزشک باید اوردر بکنه. اگر پزشک اون لحظه تشخیص بده که سی تی نیاز داره، سی تی اوردر میکنه. و این رو هم بدونیم که تشخیص کووید یک سندروم بالینی هست، یعنی چندین دسته از یافته ها رو ما میگیریم. علائم بالینی هستن، اینکه مواجهه داشته نداشته، علائم مثلا یافته های آزمایش خون هستن، پی سی آر هست، و یافته های رادیوگرافیک یعنی عکس برداری هستن. اینا رو یک پزشک میذاره کنار هم، و بر اساس برایند اینها هست که تصمیم میگیره که آیا این مریض کووید داره، و اگر کووید داره در کجای کووید وایساده، و چه درمانی رو باید براش شروع بکنه. دقیقاً. و اگه نیاز داره پزشک درخواست میده سی تی بشه. برای همه قرار نیست سی تی بگیری. دقیقاً. و خودتون هم نرین همینجوری سی تی بگیرین ببینین کرونا دارین یا نه. سی تی روش تشخیص ابتلا به کرونا نیست. تشخیص غربالگری، اینی که شما میگی که غربالگری میشه در واقع. به خدا آره الان اینطوری شده. آره. و حالا دو تا نکته که در ابتلا هست، یکی پالس اکسیمتریه، یکی تب سنجیه. من اینجا یه خلاصه در موردش بگم. اگر در منزل میخواین تبتون رو بسنجین، تب یعنی چی؟ معمولا توی روز ماست بالای 37.2 درجه میشه تب، در آخرای شب بالای 37.7 درجه میشه تب. یعنی خیلی سادهش اگه شما 37.1 بودین دیگه این تب نیست. ساده ترش هم بخوایم، سازمان بهداشت جهانی گفته اگه بالای 38 درجه بودین تب فرض بکنین، و اون موقع مراجعه بکنید برای درمان کرونا. دو، در مورد پالس اکسیمتری. پالس اکسیمتری همون دستگاهی که به نوک انگشت میزنید و میزان اکسیژن خون شما رو نشون میده. این که من یهو توی خونه برم، اولا پالس اکسیمتری خب بهتر 94 و بالاتر باشه. اگر 93 یا پایین تر بود، اون موقع ما میگیم اکسیژن خونتون پایین افتاده. این برای آدمای عادیه، وگرنه یه فرد سیگاری، یه فردی که بیماری ریوی داره، امکان داره در حالت عادی هم پایین تر از 93 باشه. ما الان داریم در مورد آدمای عادی حرف میزنیم که باید پس 94 یا بالاتر باشن. حالا میام من وصل میکنم اینو نوک انگشت خونم، یهو میگم 92، اوه بترسم برم بیمارستان. خیر، برای اندازه‌گیری سطح اکسیژن خون بهتره 5 دقیقه شما بشینین یه جا ثابت، بی حرکت باشین، بعد دستگاه رو وصل بکنین. اونم حتما لاک ناخونتون نداشته باشه، به ویژه لاک‌های قرمز رنگ و یا حنا تو ایران استفاده میشه، اینا نباشه. و حالا اون موقع اکسیژن خون خودتون اندازه‌گیری بکنین. پس اگه یه حد بعد دویدن از پله بالا اومدن پالس اکسیمتری بذارین، امکان داره پایین‌تر باشه و اون دلیل بعد پایین بودن اکسیژن خونتون نمیشه. 5 دقیقه استراحت کنین بعد بگید. این از این موضوع. بهنام جان اگه نظری داری بفرما، اگه نه بریم سر دو مورد آخر و واکسن ها. مرسی.
بعد سوال بعدی در مورد اینه که خب حالا الان نحوه ایزوله کردن فرد بیمار چیه؟ الان در ایران میزان شیوع کرونا و خیلی کشورها بالا رفته. ایزوله کردن فرد بیمار اینه که بهتره خب اون فرد توی اتاق مجزا باشه. اگه در اتاقش رو بستین شبا میتونین دوتاتون بدون ماسک بخوابین. اون بنده خدا تو اتاق من دیدم میگن اون تو اتاق ماسکش رو زده، مام توی حال ماسک میزنیم و میخوابیم. قرار نیست انقدر خودتون رو زجر بدین. اون تو اتاق بخوابه، درو ببنده، بدون ماسک میتونه بخوابه. شما هم توی یه جای دیگه ای، توی حال، توی اتاق دیگری بدون ماسک بخوابید. اما همیشه یک نفر با فرد مبتلا در تماس باشه، یعنی یه نفر فرد ثابت که معمولا خب تو ایران مادرای بنده خدا هستن، دست تک تکشون رو میبوسیم، این فردی که در ارتباط حتما ماسک میزنه وقتی وارد اتاق میشه، اون فردی هم که مبتلا است وقتی یکی میاد تو اتاقش حتما ماسک میزنه، یا وقتی که اون فرد مبتلا از اتاق میاد بیرون اون موقع حتما باید ماسک بزنه و بقیه هم اون موقع باید ماسک بزنه. تا متوجه شدیم وقتی تو اتاق مجزا هستیم ماسک همه نمیزنیم، ولی وقتی با هم در تماسیم حتما همه ماسک میزنیم، چه ما چه فرد مبتلا. نکته بعدی در مورد اینه که حتما ظروف یک بار مصرف ترجیحاً استفاده بشه. حتما ظروف یک بار مصرف اگر براتون مقدور استفاده بشه، اگر نیست بهتر ظروف مجزا استفاده بشه برای اون فردی که بیماره. زباله‌هاش حتما جدا باشه تو اتاقش و بعدم زباله‌هاشو درشو گره بزنید. اگه همون ظروف یک بار مصرف مثلا استفاده میشه، دستمالی استفاده میشه، تو همون کیسه زباله اتاق خودش بریزه، آخرش پرکشو ببندیم، در کاملا بسته شده بذاریم بیرون که پاکبانامون هم مبتلا نشن. و در مورد خروج از ایزولاسیون هم من بگم بهنام جان، بعد بریم سر سوال واکسن که ازت استفاده کنیم. خروج از ایزولاسیون هم اینه که اگه شما بی علامت بودین، فقط در تماس با فرد آلوده بودین، ببخشید آقا من جلوتو دارم درس پس میدم و دارم تون تون میگم که جواب این 3000 خورده ای سوالو بدید. خداشکر. مرسی. در مورد خروج از ایزولاسیون اگر شما فرد بی علامت هستین، یعنی مثلا جدیدن یه نفر در خانه شما مبتلا شده، شما خب تا روزهای قبل از علائمش، تا قبل تستش باهاش بودین، احتمال داره چند روز قبل از شروع علائم فرد مبتلا به شما منتقل کرده باشه. اگه علامت هم ندارین بهتر خودتون رو یه فرد بی علامت فرض بکنید، تا 10 روز تو قرنطینه باشید، با فرد جدید در تماس نباشید که منتشر نشه ویروس. اگر علامت دار هستین بهتر حداقل 10 روز در منزل باشین. اگه روز 10 سه روز تب نداشتین، یعنی از روز 7 به بعد تب نداشتین، روز 10 هم حال عمومیتون بهتر بود نسبت به اون روزای سخت بیماری، اون موقع شما میتونین از قرنطینه در بیاین. اما من خودم و خیلی از منابع هست، من خودم میگم بر اساس منابع این بین المللی 14 رو انتخاب میکنیم به ویژه که اون 3 آخرم باز تب نداشته باشیم. روز 14 اگه حال عمومی بهتر شده بود میتونیم از قرنطینه روز 15 خارج بشیم. اینی که میگید اولی توصیه CDC هست، دومی توصیه WHO هست دیگه. دقیقاً توصیه WHO رو بیشتر ترجیح میدین، هیچ هم اشکال نداره برای ایران. دقیقاً دکتر، مرسی. و حالا بریم سر انواع واکسن ها، قسمتی که میخوایم چالشی و از اوییدنس بیس بودن دکتر استفاده کنیم. سطوح من اتفاقا میخواستم از یه نکته استفاده کنم، یه پل بزنم به سطوح. نظرت بریم آقا بریم. اونو ما با کیوان رفتیم ولی یه بار دیگه با شما بریم، مهمه چون نه مهمه. نه بریم. از جانب شما، از ویو شما نگفت. خواهش کنم. چیز اینه که این آدمی که کووید داره الان تو خونتونه، خونه رو چجوری باید تمیز بکنید؟ خب از این میخوایم بزنیم به سطوح. این جمله به اصطلاح ریکامندیشن های CDC هست، این جمله هست، میگه که اگر مریض کووید توی خونتون دارید، سطوحی رو که زیاد تاچ میشن، لمس میشن، مثل پریز بر، مثل دستگیری در رو دیلی تمیز بکنید. دیلی یعنی روزانه تمیز بکنید. این یعنی چی؟ این یعنی اولا لازم نیست همه جای خونه رو هر روز تمیز بکنید، حتی اگر مریض میدونید، یعنی میدونید مریض کوویدی دارید، اینجوری رندوم نیست، یعنی قطعا این آدم کووید داره و میدونید که کیوان داره به من چیز میزنه، میگه منو اد کنید. هست کیوان الان اینجاست؟ آره من بهش میفرستم این وایت الان، دوباره من میفرستم. آره بفرست بهش. چیز به اصطلاح این یعنی این که حتی وقتی اون سطوح رو گفتی یه بار در روز کیوان بهنام جان، گفته دیلی. دیلی لزوما به معنی وانس دی نیست در ادبیات انگلیسی، ولی همون چیز رو تداعی، یعنی اگر میخواست بیشتر میگه دقیق تر میگفت که توایس دی، یعنی دو بار در روز.
یا 3 times a day، یعنی قشنگ اینو اشاره میکرد. وقتی گفته دیلی یعنی منظورش یک توالی مثل همون، یک تناوبی مثل همون، یک بار در حدود همون یک بار در روز، و اونم برای اون سطوها، سطوحی که همیشه دارن تاچ میشن، یعنی چندین بار در روز دارن تاچ میشن، نه برای سطحی مثل مثلا میز غذاخوری. خب از این استفاده میکنم وارد سطوح میشم. ببین خیلی خلاصه بخوام بگم، در دو جمله میگم این رو. سطوح قبلا فرض ما یعنی چیز این بود که اصل این بود که سطوح آلوده هستن مگر خلافش ثابت بشه. الان برعکسه، الان سطوح آلوده نیستن مگر خلافش. دقیقاً. یعنی سطوح شما یک سطح رو که هستید باید فرض کنین که تمیزه، مگر اینکه دلیل کافی دارین که تمیزه. مثلا کجا؟ مثلا کانتر بانک، مثلا یعنی پیشخون بانک، مثلا کجا؟ مثلا تکمه آسانسور. خب اینا سطوح، یا مثلا سطوحی که در بیمارستان هستن، اینا سطوحی هستن که قطعاً آلوده هستن. خب اینها باید تمیز بشن به صورت روزانه، حتی چند بار در روز. ولی شما میز آشپزخونه، غذاخوری آشپزخونتون رو، نمیدونم کانتر آشپزخونتون رو، چه میدونم تلویزیون خونتون رو، اینا رو لازم نیست شما هر روز تمیز بکنید، چون یکی از بیرون اومده مثلا به اینا ممکنه دست داده باشه. اینها فرق کردن. توی مغازه هستید، خرید دارید میکنین، اگر مطمئنید که این چیزی که مثلا من دیدم که قبل از من 10 نفر اومدن سیب رو دستکاری کردن به قول معروف، اگر این اتفاق افتاد، یا میدونید این مغازه مغازه‌ای هست که همه میان این کارو میکنن، اون آره اگر خریدید ببرید با مثلا هر اون مواد مخصوص ضد عفونی کننده مواد غذایی هم چیز بکنید، ولی غیر از اون بنابر این هست که این اوکی هست و فقط آب به اصطلاح سینک آشپزخونه کافی هست برای تمیز کردن. نتونستی بیاریش بالا؟ آره یه بار کیوان جان لطفا خارج شو دوباره بیا اگه صدای ما رو داری. من الان میبینم اشا اونجاست. آره منم دارم براش این وایس میفرستم ولی بعد میزنه آنیبل تو جوین به خاطر همین. حالا من باز الان فرستادم، من الان دوباره برای بار هفتم اینوایتو فرستادم. آقا مرسی خیلی خوب توضیح دادی. تا صحبت کردی به تا شروع کردی به صحبت همه از پایین دارن میپرسن ابتلای مجدد. مرسی کیوان جان، لطفا دوباره بری بیای، من الان اینوایت میکنم. آقا همینجا در مورد ابتلای مجددم بگو بعد وارد واکسن ها بشیم. من یه چیز قبل از اینکه وارد بشیم شروع بگم ملت میگن که خب چی شد شما اشتباه میکردین، یعنی اول کار اون همه مطالعه بود که چیز هست، نمیدونم بله. روی سطح پلاستیکی اینقدر میمونه ویروس، روی سطح چوبی اینقدر میمونه. نه اون مطالعات درست بودن، هنوزم ویروس زنده میمونه روی سطوح، ولی چیزی که الان فهمیدیم این هست که لودی از این ویروس که وارد با دست زدن به اون سطح وارد بدن ما میشه اینقدر نیست که بتونه بیماری ایجاد بکنه. به خاطر اون به این نتیجه رسیدیم که مقداری از ویروس که از سطوح منتقل میشه بیماری نمیتونه ایجاد بکنه. حالا یه چیز دیگه رو میپرسم، میگن که خب پس با این حساب دستم نیاز نیست بشویم دیگه، مگه نمیگید که از سطوح منتقل نمیشه؟ دستم به خاطر اینکه شستیم که به سطح‌ها میزدیم دیگه، پس دستم نیاز نیست بشویم. نه این قضیه فرق داره. چرا؟ چون یک سطح وقتی میگیم سطوح، یک سطح دو سطح دست شما برایند سطوح مختلف است. یعنی شما یک سطح میزان لود ویروسی که روی یک سطح هست، آره اون کافی نیست برای بیمار کردن، ولی دست شما میره 10 تا سطح رو لمس میکنه و میزان ویروسی که روی دست شما هست برایند 20 تا سطحه، و این الان لود ویروسی که روی دست شما هست ممکنه بیماری ایجاد بکنه. به خاطر اون دستتون رو حتما باید تمیز بکنید همچنان. حالا بریم به ابتلای مجدد. ابتلای مجدد دو دوره زمانی هست. دوره زمانی قبل از واریانت های جدید و بعد از واریانت های جدید. قبل از واریانت های جدید قطعا ابتلای مجدد بسیار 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 نادر بود و در حد تعداد انگشتان دست کل جهان ریپورت شده بودن به صورت علمی، نه اینکه دقیقاً دوربین موبایل بیفتیم چیز کنیم و نه، به صورت علمی و به صورت مقاله که در به صورت از علمی قابل بررسی باشه. ولی الان در دوره واریانت های جدید واقعا این رو نمیشه گفت. حقیقت اینه که چون ما نمیدونیم، مسئله اینه دیگه. ببینید وقتی شما یه عفونتی گرفتید، آنتیبادی بر علیه یه قسمتی از ویروس هست به اسم ریسپتور بایندینگ دومین، RBD بهش میگن، به اونجا وصل شده. بله. حالا به اونجا آنتیبادی بر علیه اون تولید شده. حالا جهش ها هم دقیقا همینجا دارن اتفاق میفتن. حالا اگر اون جهش دقیقا اونجای اتفاق افتاده شده که مثلا 90% آنتیبادی های شما بر علیه اون قسمت ایجاد شدن، یعنی شما 90% آنتیبادی هاتون رو از دست دادید، پس بنابراین ایمنیتون رو یه قسمت اصلیش رو ایمنی هومورال یا آنتیبادیتون رو از دست دادید، پس احتمال اینکه درگیر بشید دوباره هست، درسته؟ و
حالا میگم واریا، حالا من واریا سویه، این جهش های جدید، منظورمون این جهش های جدید هست. ولی اگر جهش اتفاق افتاده در یک جایی و آنتیبادی هایی که در بدن شما بودن از عفونت قبلی. سلام کیوان جان، بالاخره تونستم خیلی سعی کردم. خدا بهت خوش اومدی. خوش اومدی، سلام میدم بهت. آنتیبادی هایی که در بدن شما بودن از عفونت قبلی، فقط 10% این آنتیبادی ها یا فقط 20% این آنتیبادی ها برای اون جایی بودن که جهش اتفاق افتاده. خب شما همچنان 80% آنتیبادی هاتون رو دارید، یعنی یک ایمنی آنتیبادی خوبی هم همچنان دارید، پس شما ممکنه نگیرید، یعنی ابتلای مجدد در مورد شما میتونه مطرح نباشه. یعنی این جنبندی بخوایم بکنیم، در دورانی که این واریانت ها یا جهش های جدید مطرح شدن، نمیشه گفت که ابتلای مجدد با اون قدرتی که قبلا میگفتیم به این صورت نیست. الان واقعا نمیشه گفت، به مطالعات بیشتر نیاز داریم. ابتلای مجدد بسته به اینکه چه نوع جهشی اتفاق افتاده شده در کجا اتفاق افتاده باشه میتونه اتفاق بیفته، ولی واقعا اوییدنس نداریم، مطالعه خاصی نداریم که این رو بده. اینم از این، مخصوصا این آره دیگه دست برداریم. تو ایران واقعا نمیدونیم مثلا دامیننت استرین چیه دیگه. الان چقدر مگه ما واقعا سیکونس کردیم تو ایران که بدونیم او الان مثلا این جهش انگلیسی بیشترین جهشه یا ساوت افریکنه یا جهش خود ایران هم ممکنه وجود داره. ابتلای مجدد هم برای هر شخصی ممکنه فرق بکنه، یکی که سیستم ایمنیش قویه، جوونه، ممکنه اون آنتیبادی اون CD4 CD8 ریسپانس رو هنوز داشته باشه، و یکی یکم سنش بالاتره یا داروهای استفاده میکنه که سیستم ایمنی رو سرکوب میکنه، ممکنه خیلی چانسش بالاتر باشه. و اینکه حتی اگر اصلا فرض بکنیم که دامیننت انگلیسیه، فرض کنیم الان علمی بررسی کردیم 90% 100% انگلیسیه، ریسپانس افراد به این جهش هم متفاوته. چرا؟ چون قبلا جهشی نبود، آنتیبادی بر علیه قسمت‌های مختلف اون ویروس جهش نیافته، بر علیه قسمت‌های مختلف RBD یا ریسپتور بایندینگ دامین ایجاد شده. خب بسته به اینکه منی که قبلا کرونا گرفتم الان مثلا 4 مثلا فرضیه یه مثال بزنم، فرض کنیم RBD 4 قسمت داره و منی که قبلا با اون سوژه قبلی گرفته بودم، یه قسمت از آنتیبادی هم بر علیه قسمت اول، یه قسمت دوم، سوم، چهارم تولید شدن. الان جهش انگلیسی در قسمت اول اتفاق افتاده، بسته به این که چند درصد از آنتیبادی های من بر علیه قسمت اول بودن، میزان ایمنی من فرق خواهد کرد دیگه. اگر 70% آنتیبادی هم بر علیه قسمت اول بودن، یعنی 70% الان اونجا جهش پیدا کرده دیگه، یعنی اون آنتیبادی ها دیگه به درد نمیخورن، یعنی 70% آنتیبادی هامو از دست دادم من. ولی اگر 20% آنتیبادی هم بر علیه قسمت اول بودن و بقیه بر علیه قسمت های دیگه، یعنی من فقط 20% آنتیبادی هامو از دست دادم. یعنی حتی پاسخ میزان ایمنی هومورال و آنتیبادی که ما هم داریم، حتی اگر بر علیه یک جهش که مثلا انگلیسی باشه در این مورد، هم بر اساس اینکه میزان آنتیبادی که بر علیه کدوم قسمت بوده تولید شده بوده فرق میکنه. و بنابراین واقعا یه مطالعه خیلی بزرگی میخواد که با قطعیت بیشتری بگیم که چطور هست قضیه ابتلای مجدد. الان فرض رو بر این باید بذاریم که ابتلای مجدد میتونه، یعنی روی ایمنی که قبلا داشتید اینجوری بگم که واقعا نمیشه حساب کرد تا اینکه ما اطلاعات بیشتری داشته باشیم. دقیقاً. مرسی بهنام جان، در مورد جهش هم صحبت کردی، پس میفهمی در مورد جهش هم بستگی داره. یه جهش اگه اتفاق میفته دیگه قرار نیست کل ایمنی ما رو از بین ببره. جهش روی قسمت ویروس اتفاق میفته و جهش هم همچنان ادامه داره. دو روز دیگه اسم جهش بعدی هم شنیدی، نترسی. خب دیگه دوتا عزیز اینجا هستن، بریم سر بحث چالشی که خیلی مهمه. الان واکسن آسترازنکا داخل ایران اومده، فعلا بیشترین واکسنی خواهد بود که به ایران داده خواهد شد. درسته گفتن اخیراً که روسیه دیروز گفتن تا 60 میلیون دوز می‌خرن، امروز این خبر دیگه اومد گفتن 120 میلیون دوز خریدیم، فردا فکر کنم بره تا 1 میلیارد همینجوری. ولی چیزی که واقعیت اینه که فعلا رو به 400 هزار تاش تو ایرانه، همون 2 میلیون خرید قبلی هم نرسیده. آسترازنکا هم که خب اون واکسن اصلیه که با کوواکس میاد وارد ایران میشه، همون آکسفورد، همه الان ترسیدن، دائما میپرسن که آسترازنکا بزنیم ترومبوز میگیریم یا نه. طبق آمار شما استادتر از من این، ولی میدونین بیشتر تو خانم‌های زیر 50 سال اتفاق افتاده که بعد اینکه این ترومبوز معمولا از روز 4 تا روز 20 اتفاق افتاده و بعد دوز اول فقط تا اینجا اتفاق افتاده، یعنی کسی که بعد دوز اول چیزیش نشده معمولا دوز دوم میتونه ایمن بزنه.
و از اون بعد سنین بالاتر هم میتونن به صورت ایمنی واکسن رو بزنن. سن بالا فعلا هیچ گزارشی نشده. حالا میخوایم نظرتون رو کیوان جان، بهنام جان بگین، شما به نظرتون در مورد این ترومبوز چیه؟ با وجود این ترومبوز، این که برخی توصیه میکنن واکسن آسترازنکا رو بزنین درسته یا یعنی اینکه نه بهتره که نزنن افراد سن پایین و به ویژه خانم ها؟ نظر شخصی من، خب حالا همیشه میگیم علمی صحبت بکنیم، اما یه نظر شخصی بگم. اولا اینکه بستگی داره ما کجا داریم در این صحبت میکنیم. اگه یه کشوری داریم زندگی میکنیم که چند تا آپشن دیگه داریم و این آپشن ها ریدیلی اویلیبل هست، مثلا من برم سی وی اس بغل کوچه هم بگن آقا شما فایزر، مدرنا، جانسن جانسن داری، شما مثلا یه دختر 25 ساله هستی، خب اصولا من میگم اوکی الان فعلا در حال حاضر جانسن جانسن داره تحقیقات رو میکنه و جانسن جانسن یه دونه واکسنی که مکانیزمش کپی، حالا یکم فرق داره، اسپوتنیک هست این آسترازنگا هست. خب در حال حاضر من ممکنه بهشون بگم اوکی فعلا مدرنا و فایزر رو اگه میتونی بزن تا مثلا تحقیقات در بیاد. اما اگه ما در یک کشوری داریم زندگی میکنیم که یه موج ورتیکال و اکسپوننشیال داره میره بالا، این تنها واکسن حالت فعلی ایران، حالت فعلی ایران یکی از تنها واکسنایی هست که مثلا حتی برای مخصوصا برای کادر درمان دارن آفر میکنن و همینطوره که خود هممون داریم میگیم واقعا این ریسکش یه مثلا چند در میلیونه دیگه. به نظر من ریسک و بنفیت باید بکنین. اگه شما مثلا یه دختر جوان هستین که ریسک ترومبوزتون بالاتره و واکسن دیگه بهتون آفر میدن که مطمئنین اون واکسن ریسکش پایین‌تر باشه، اوکی یه گزینه بهتر داریم میتونین استفاده کنین. اگه نه، بعضی موقع ما باید یه ریسکای تو زندگیمون بپذیریم، هم برای ایمنی خودمون و حفاظت خودمون و هم برای جامعه. به خاطر اینکه وقتی که ما واکسن میزنیم، من قبلا هم گفتم مثلا این قرص فشار خون نیست که مثلا من فشار خونم بهتر بشه 10 سال دیگه، بله. مثلا سکته مغزی نکنم. من دارم به کشورم کمک میکنم، دارم به شهرم کمک میکنم. اما در این حال مثلا بهنام شما خیلی اطلاع رسانی خوبی دارین میکنین که واقعا میگین این عوارض وجود داره و میتونه خطرناک باشه. یعنی ما دیگه از اون بحث که مثلا من خودم هم گفتم واکسن تا حالا کسی نکشته، اما دیگه الان اینو نمیگم به خاطر اینکه یه دایرکت لینک، یه رابطه مستقیمی بین زدن این واکسن و مرگ چند نفر تو دنیا بوده. برای همین باید اینو همیشه عاقلانه برین جلو و بدونین و حتی عوارضش هم اگه بهتر ما درش یاد بگیریم، مثلا همون دلدردی که مثلا ممکنه هزار تا چیز دیگه باشه، نه این ممکنه یه ترامبوز تو اسپلانکیشن باشه، یا اون سردردی که دختر جوون داره یه هفته بعد از زدن واکسن آسترازنکا، خب این ممکنه یه دونه لخت خون باشه. بله دقیقاً، با اون اگه بریم جلو بله. اما من شخصا میگم هنوز باید زدن این واکسن ادامه داشته باشه، اما عاقلانه بریم جلو. مرسی بهنام، مرسی که بهنام جان لطفاً میگی. خواهش می‌کنم. اصلا حرفی که گفتی که نظر شخصی نبود، اتفاقا کاملا علمی بود. بله. یعنی تو نگاه اپیدمیولوژیک کردی و نگاه فردی هم کردی. من تفاوتی که نظر ما داره، من اون قسمت فردی رو یه ذره قوی‌تر می‌کنم. یعنی من نمیگم، اصلا من نمیگم که شما به خاطر جامعه، اون که حرف درسته، اتفاقا اون روز تو کلاب هاوس هم یه بحث خیلی خوب کردیم دیگه، ولی من میگم حتی اون رو هم در لول فردی بهش میگم. بحث اپیدمیولوژیک رو کردیم، ببین اولا هم تو همون بحث اپیدمیولوژیک ما یه بیماری، یه عارضه‌ای رو داریم. اولا عارضه، ببین همون که گفتیم کاملا صادقانه میگم، یه عارضه‌ای هست که داره اتفاق میفته، عارضه شدیدی هم هست. هیچ موقع بله، شدیده. تو اون ویدیوی اون روز هم گفتم ماسمالی نداریم اینجا که بگیم آقا نه چیزی نیست، حالا یه لخته است دیگه، مثلا نه عارضه است، عارضه شدیدی هم هست، میتونه مرگبار هم باشه، منجر به مرگ هم بشه. ولی خب اینو گفتیم، الان بیام بررسی کنیم که چیکار باید بکنیم. یک، بود اپیدمیولوژیک به قضیه نگاه بکنیم. یک در، یعنی 4 در 1 میلیون، حالا بگیریم مثلا 4 تا 6، چون بعضی از چیزها متفاوتن. ما بگیریم 4 تا 6، بگیریم مثلا با 5، آقا 5 در 1 میلیون ابتلا. اینو بهنام جان ساده شو به مردم بگیم، یعنی اگه 80 میلیون نفر تو ایران بزنن، ما اگه 5 نفر هم بگیریم میشه یعنی 400 نفر فقط لخته. 400 نفر، میخواستم اون رو آره تبدیلم بکنم، حالا شما دقیقاً و مرگش هم 1 در 1 میلیونه، یعنی با همون 80 میلیون نفر شما میشه 80 نفر. اینو داشته باشین، 80 نفر اگر همه 80 میلیون نفر ایران واکسینه بشن، تمام. اینو گذاریم. خب این در کشوری که الان برمیگردیم به بحث کیوان،
بعد سوال میپرسم، من همین پست آخر گذاشتم زیرش گذاشتم چرا دانمارک متوقف کرده، ما چیز باید بکنیم؟ به خاطر این ببین، یا کشورهایی که متوقف کردن، بله اگر شما در کشوری نیستید که هر دو سه ماه یه بار وارد یه پیک میشید، هر بارم که وارد پیک میشید مینیمم 300 نفر در روز دارن میمیرن، بله باید متوقف. یک نفر حتی از من پرسیده بود که آقای دکتر شما خودتون چیز کنید، خودتون اگر آپشن دیگه ای براتون مطرح باشه این واکسن رو. گفتم کاملا درسته، اگر آپشن دیگه ای برام وجود داشته باشه. بله. عقل سلیم میگه که ما از همین ریسک بسیار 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 کم هم اوید بکنیم، اجتناب بکنیم از این ریسک. ولی آیا آپشن دیگه ای داریم؟ ما دو تا آپشن داریم الان، یا باید همینجوری ادامه بدیم پیک، هر دو ماه یه بار وارد یه پیک بشیم و هر بار که وارد پیک هم که نیستیم، نه اینکه گل و بلبل هست، تو خودت مهدی جان بهتر می‌دونی وقتی پیک نیستیم مورتالیتی روزانه یه چیز ما چقدره، وقتی روزانه 80 تا گل و بلبل، بله 60 تا، نه 100 تا، بگیریم 50 تا هستن، 50 روزای گل و بلبلمون، روزای گل و بلبلمون ما 50 تا مرگ و میر از کووید داریم، وقتی وارد پیک میشیم میشه روزی 300 تا. خب شما این رو بذارید در مقابل ریسکی که ما 80 نفر قرار احتمالاً بمیرن. این از اون بعد بعد اجتماعی قضیه بود. حالا در بعد فردی برای بحثی که من میکنم، من میگم اتفاقا کاملا باید سیریس بگیریم چیز رو و من کاملا درک میکنم. سوال میگه، طرف میگه که آقا از کجا معلوم یکی از اون 4 نفر من نباشم یا یکی از عزیزان من نباشه؟ از کجا معلوم یکی از اون یه میلیون، مگه نمیگن یک در یه میلیون داره اتفاق میفته؟ از کجا معلوم اون جانسن اند جانسن یک در میلیونه؟ آره نه مرگو دارم میگم، مرگ این همین، بله مرگش داری. یک در میلیونه. آره. تو آسترازنکا از کجا معلوم یه نفر من نباشم؟ من کاملا این رو، این نگرانی رو درک میکنم. هرچند مثال زدیم، مثلا من توی اون ویدیویی که آخر گذاشتم آسپرین رو مثال زدم، همین آسپرین بچه‌ای که به قول قرط قرط داره استفاده میشه تو ایران و حتی توی همین کووید هم میگن آقا بخوریم، ما میگیم فقط با اجازه پزشک بخورین. علت اینکه فقط با اجازه پزشک، دو تا متاانالیز رو گذاشتم توی همون ویدیو که نشون میده که ریلیتیو ریسک، یعنی خونریزی داخل مغزی که در کسایی که آسپرین بچه دارن مصرف میکنن 1.34 1.34 یعنی اینکه 34% ریسکشون از مردم عادی که ریسک ریلیتیو ریسکشون 1 هست بیشتره برای اینکه خونریزی داخل مغزی. همون آسپرین هم اینقدر میتونه عارضه داشته باشه. نمیگیم آسپرین بده ها، آسپرین برای کسی که مصرف نیاز داره مصرف بکنه از نون شب هم واجب تره، ولی اون هم بالاخره هر داروی یارزه‌ای داره. این یک بحث. دوم همونی که کیوان جان هم اشاره کردن، کاملا هوشمندانه باید استفاده بشه. من معتقد به استفاده کامل، اصلا چیز نیستم که فلدهی استفاده بشه، از سیستم کاملا این رو میخوام که هوشمندانه این رو استفاده بکنن و از خود استفاده کننده ها هم میخوام که آلرت باشن. شما اگر توی این گروه مثلا یه کار خیلی چیزی که میتونن بکنن، زن خانم زیر 55 سال ترجیحاً بهارات استفاده بکنه، آسترازنیکا استفاده نکنه. خانمی که زیر حامله هست، خب خانم حامله قطعاً که نه، ولی به احتمال قریب به یقین زیر 55 سال هست دیگه، یعنی خانم هست زیر 55 سال هست ریس فاکتور حاملگی هم الان داره، خب واقعاً بهتره که این اجتناب بشه از آسترازنیکا، چون ریسک اینجا بالاتر میره. اینو میخوام بگم، اون عدد یک برای مرگ و 4 برای ابتلا مال زمانی بوده که ما اینا داشتن همینجوری استفاده میکردن برای همه و نمیدونستیم همچین اتفاقی داره میفته. اگر ما الان هوشمندانه برخورد بکنیم، کسایی که های ریسک هستن، کسایی که الان فهمیدیم که ریسک بالایی دارن رو بسیار اکسکلود کنیم، بذاریم کنار. خانمهای زیر 50 سال مثال، یکیش خانمهای زیر 55 سال، دوم کسی که اوریدی یه بیماری پلاکتی داره، خب طرف پلاکتش اوریدی الان 90,000 تاست، خب این آدم خیلی های ریسکه برای اینکه دچار مشکل، یا اگرم دچار مشکل بشه ما نمیفهمیم چون اوریدی پلاکت پایین داره، آی تی پی داره، یه کسی که آی تی پی داره، مثلا اینا بیماری هستند دیگه. شما دوستان حالا بپرسن چیه لازم نیست، اینا بیماری خودشون اون بیمارا میدونه. آره آی تی پی داره، کسی که مثلا فون ویلبرام دیزیز داره، کسی که بیماری پلاکتی اوریدی داره، خب این آدم خب توی یعنی سیستم اینو باید غربالگری بکنه، خود آدما اینو باید بدونن اگر یک بیماری پلاکتی دارن حتما و حتما و حتما و حتما قبلش با پزشکشون مشورت کنن اگر میخوان واکسن رو بگیرن که مطمئن بشن که مشکلی پیش نمیاد، یا اگر قراره مشکلی پیش نیاد نزنن این واکسن رو. این با این کار ما اون 4 رو خیلی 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 کمتر میتونیم بکنیم، خب اگر هوشمندانه. و برای کسایی که مبتلا اون 1 رو چجوری میتونیم تحت تاثیر قرار بدیم،
اگر قرار یکی دوچار این آرزه بشه، ما مثلا میگم یه پیشنهادی که من مثلا کردم این بود که بیایم این از روز 5 تا 28 هست دیگه. جالبه رویال کالج ایمرجنسی مدیسن انگلیس یک چیزی داده، یک گایدلاینی داده برای این، خیلی روی اون 5 تا 28 روز تاکید کردن. اصلا اینجوری گایدلاینشون که مریض اومده با این علائم بالینی، البته همین اتهام این بحث بعدین بود که ایوان هم گفت علائم بالینی رو یاد بدیم به بیمار، سردرد داری، نمیدونم شکم درد پیدا میکنی اینا، مریض اومده علائم بالینی داره، گایدلاینش اینه ها، میگه آستازنیکا نزده زیاد نگران نباشه، برای بستری بررسی بکن چیه مشکل، آستازنیکا زده ولی خارج از 5 تا 28 روزه، میگه نگران نباش اوکیه. یعنی اینقدر اون 5 تا 28 روز تاکید میکنه. مثلا روز دوم که طرف اومده سردرد داره روز دوم، خب این مال عارضه همون واکسنه، یعنی نه عارضه بعدش، یعنی هر شما هر واکسنی بزنید یه چیزای علائمی پیدا میکنید، لرز دارید، تب دارید، نمیدونم اینا، این اونه، میگه نگران نباش 5 تا 28 روز. بعد تعداد پلاکت مهمترین چیزیه که داره بهش نگاه میکنه، میگه آسترازنیکا زده 5 تا 28 روز هم هست ولی پلاکتش نرماله، میگه نگران نباش مشکلی نیست پلاکتش نرماله. مشکل کجا پیش میاد؟ آسترازنیکا زده 5 تا 28 روز هم هست پلاکتش هم پایینه. اینه که بله. باید ازش بترسی. ببین اینجوری اگر هوش گایگان خیلی ساده ای هست، اگر این رو رعایت بکنه، حالا من پیشنهادی که مثلا من خودم گفتم شاید بشه انجام داد اینه که اول شما روز پنجم بیاید، مخصوصا اونایی که های ریسک هستن، مثلا این خانم هایی که دریافت میکنن، روز پنجم شروع بکنید از اینا پلاکت چک کردن، هر تا روز 28م هفته یه بار پلاکت اینا رو چک بکنید، مثلا این کارو میتونید، سیستم هم نکنه خود بیماران میتونن این کارو بکنن، مثلا برای اینکه ریسک این قضیه هم که نمیگم اینو، این یه چیزی که من از خودم یعنی فکر کردم، اینو یک تیمی از اکسپرت پیشنهاده در بیا. آره دقیقاً. خب یعنی میخوام اینو بگم، به قول لانگ استوری شورت، حرف کوتاه بخوام بکنم، اینو میخوام بگم که با کارهایی که میخوام میتونیم بکنیم بعد از اطلاع هم میتونیم این رو به سرعت تشخیص بدیم. بعد تشخیص که دادیم، پزشک میره اون آنتیبادی ضد فاکتور پلاکتی 4 رو فوری چک میکنه، پی اف 4 رو چک میکنه، اگر اون هم بلافاصله درمان رو شروع کنه. درمان هم چیه؟ آی وی آی جی هست، پلاسمافرزیس هست و ضد نقاط های غیر هپارینی هستن. اینا رو شروع بکنه، قطعا اون 1 در 1 میلیون خیلی کمتر میشه اگر ما اینجوری هوشمندانه به قضیه نگاه بکنیم. اینجوری اعتماد رو هم به مصرف کننده میدیم که آقا جان ما دیگه همه کار داره انجام میشه که این ریسک رو به مینیمم مینیمم برسونه. اینجوری آره من به کسی که دوستش دارم، عزیزم هم هست، که خودم هم احتمالاً چیز نکنم دیگه، خیلی نترسم که به اصطلاح واکسن آسترازنکا بزنه. آره من یه چیزی بگم، این جونم کانتکس، حالا من فارسی کانتکس رو نمیدونم چجوری بگم، زمینه خیلی مهمه و برای هر فردی فرق میکنه. مثلا من همون دختری که گفتم 25 سالشه، ممکنه من بهش بگم اگه فایزر و مدرنا در دست داری آسترازنکا یا جانسون جانسون رو فعلا نزن، اما این به لول شخصی و ایندیویدوالی باید تشخیص داده بشه با پزشک اون نفر. حالا من هی اینو میگم، میگن بابا ایران کسی پزشک نداره. اما خب ما 3 نفر نمیتونیم یه دونه قانون عمده یا جنرال بگیم که مثلا به همه اپلای بکنه. حتی قانونایی هم که مثلا بعضی کشورها تو 1-2 هفته جدید گذاشتن داره عوض میشه. الان دیدین که کانادا یه دونه evaluation داد که ما هر چقدر ریسک و بنفیت واکسن آسترازنکا کار نکردیم، دیدیم برای همه اوکیه، یعنی اون ایج کاتافشون رو دیگه میخوان بردارن. و دلیل اصلی هم اینه که واقعا شما باید اون کانتکست رو نگاه بکنید، برای اینکه ممکنه یه نفر تو اون موقعیتش، حالا مثلا ریسک کارش خیلی بالاست، افرادی که باهاش زندگی میکنه همه های ریسک هستن، بیماریای زمینه خیلی بالایی داره، داروهایی که استفاده میکنه، این باید همه چی ریسک و بنفیتش اِوالیوییت بشه. نمیخوام مثلا یه کسی که داره اینو گوش میده و فردا نوبت واکسن آسترازنکاش و یه فردی یه دختر زیر 5 سال نره اینو بزنه، اگه بهش گفتن تو اوکی اینو بزنی بزن، ممکنه اون ریسک 1 در میلیون اینا بپذیرن. همونطور که هر روز مردم میان بیمارستان، ما بهشون دارو میدیم، ما بهشون پروسیجر آفر میکنیم. مثلا شما اگه بیاین بیمارستان اپندیسایتیس داشته باشین، آپاندیستون اوت کرده باشه بعد در بیاره، شما خیلی میکنین این ریسک نداره. خب ممکنه من بتونم شما رو با آنتی بادی درمان بکنم، فردا بفرستم خونتون، اما اگه من شما رو ببرم اتاق عمل، اون ریسک رو من خودم اوالیویت کردم و پذیرفتم و با شما درمیون میذارم و شما هوشمندانه میرین جلو. دقیقاً همینه. همین مریضی که الان صحبتشو میکردم، خب این اون قبلیه برات میگفتم، مریض اومده پیس میکر بذاره، خب یعنی کیوان البته شاید در جریان آهان داری میگی دیگه، یه مریض 85 ساله موقعی که پیس میکر رو میخواستم بذارم،
چون این اتفاقا همین زمینه چیز هم داشته، زمینه فاکتور 5 لایدن داشته، یعنی یک بیماری ژنتیکی که انقاد رو فاکتور 5 لایدن بله آره اومده آمبولی فرستاده همه جا، سکته مغزی کرده، لیور، نارسایی کبد، نارسایی کلیه، همه به فنا رفته. خب دیگه همینه دیگه، ریسک دیگه. پیس میکر هم نمیذاشتن از یعنی پیس میکر لازم بود براش، اگر نمیذاشتن با یه عارضه قلبی فوت میکرد، یعنی دچار ایست قلبی میشد و فوت میکرد. هر رایی بری یه چیزی هست، یه ریسک، هر روشی عارضه ای داره. ولی چی شد؟ الان ما همونجور که برای تو هم توضیح دادم مهدی جان، تکه کردیم، الان این آدم خیلی بهتر الان. یعنی هم اون سکتش داره بهتر میشه، هم ریش داره کبدش داره بهتر میشه، هم کلیش داره بهتر میشه. یعنی ما همه کار رو بکنیم ولی اون ریسکو بپذیریم دیگه. پزشکی اصلا همینه، پزشکی یعنی اینکه ما همه کار رو میتونیم بکنیم ولی هیچ وقت ریسک صفر نمیشه برای بعضی از چیزا. هست دیگه، هر کاری، هر پروسیجری بخوای انجام بدی، هر کاری بخوای بکنی یه ریسکی داره. مشکل اینه که ما همچین سیچویشنی نداشتیم، یه رسانه‌ای که سه تا پزشک بشینن با هم درباره اینا صحبت بکنن و مثلا 5000 نفر 6000 نفر اینو گوش بدن. واقعا اگه تو خانواده شما خودتون دیدین که ازتون سوال میپرسن میگن من این دارو رو بخورم خوب میشم، من این عملو بکنم خوب میشم، بهنا، خب نه، بالاخره یه ریسکی رو شما دارین میپذیرین. یعنی این ایده‌ای که من برم تو بیمارستان ممکنه یه اتفاق بدی واسه من بیفته، این یه چیز نرمال نیست برای مردم. یعنی شما پاتونو بذارین تو بیمارستان آردی یه ریسکی رو پذیرفتین، اما خب اگه نرین بیمارستان ممکنه تو خونه درجا خدا نکرده آره، یعنی خیلی ایست قلبی کنیم باشه. برای همین بله. همه چی رو هوشمندانه برین جلو. At the same time باید یکم، یعنی یکم که چرز کنم، خیلی دکترتون و کادر درمانتون رو تراست بکنین، خیلی به اونا اطمینان داشته باشین، به خاطر اینکه واقعا اینا درسشون رو خوندن، مدسکول رفتن، کلی کار کردن، اکسپریانسشون دارن و یه چیزی که به شما آفر میدن طبق یه سری تحقیقات، طبق یه سری تجربه است. برای همین اما اگه مثلا شنیدین یه نفر واکسن زد یه جایی حالش بد شد، یه نفر رفت بیمارستان، اوایل کرونا کلی چیزای صوتی در اومده بود که نمیدونم دایه من رفت بیمارستان دیگه برنگشت، اگه نمیرفت خیلی بهتر بود. نه خب این درست نیست، میلیون ها نفر رفتن بیمارستان حالش خوب شده، خب ولی یه نفر که شما شنید این دلیل نمیشه. حالا دیگه کاملا درسته. مرسی کیوان جان. و پس یه چیز کلی بخوایم بگیم اینه که 1 در میلیون ریسک داره، 1 در میلیون نمیمیرن، 1 در میلیون امکان داره شدید بشه این ترومبوز. نه نه، 1 در میلیون میمیرن، 1 در میلیون میمیرن، 4 در میلیون ریسک داره. بهنام شدید مرگه؟ خب پس من شاید اشتباه کردم. 1 در میلیون مورتالیتیشه. آره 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 فیت من دیدم دوچار این آرزه میشن. مورتالیتی آنفولانزا چقدر؟ من فیتالیتی شنیدم. آره نه ببینید چیز بگو، این آمار بی ام جی هست دیگه. بی ام جی از 20 میلیون نفری که توی انگلیس زده بودن، این از اینجا میاد تمام، از 20 میلیون نفری که توی انگلیس زده بودن 19 نفر فوت کردن تقریبا. میشه یک در... 19 و 20 فرض بکنیم میشه 1 در میلیون. آره درست. و البته گایدلاین ها همونجوری که کیوان گفت فرنام جان، گایدلاین ها کشورهای مختلف فرق میکنه. مثلا مال استرالیا رو من دیدم، میگفت اگه بین دقیقاً میگفت بین 4 روز 4 تا 20 اگه هستین و پلاکتتون زیر 150,000 و آنتی پی اف 4 تون موقع مثلا مثبت بشه، تو این موارده که ما شک میکنیم به خاطر آسترازنکا سین ترومبوس. در مجموع همین امروز این اطلاع هم داشته باشیم، مرکل صدر اعظم خیلی قابل احترام آلمان هم رفت دوز اول آسترازنکا شو، حتی دیروز بکنم من خبرش امروز دیدم، دیروز رفت دوز اول آسترازنکا شو زده. پس بدونین آسترازنکا اونقدی هم واکسن مشکل داری نیست، به ویژه تو سنین خانم های بالای. حالا بعضی گایدلاین ها میگه بر 50، بعضی ها میگه 55، ما اصلا میگیم 60 مثل خیلی کشور اروپایی. فعلا برای بالای 60 سال های ایران بزنین تو رو خدا، چه مرد چه زن فرقی نمیکنه و ریسکی نداره، شما ها که حتما بزنید. زیر 60 سال حالا یا 55 یا 50 سال اگه خانم هستین و مشکلات پلاکتی دارین بهتر حواستون باشه، بعد روز 4 و 5 اگه آپشن دیگه ای ندارین و آسترازنکا زدین، بعد روز 4 و 5 اگه علامتی داشتین تا روز 28 هر علامت مشکوکی بهتره به پزشک مراجعه بکنید و جلوی این عارضه رو بگیرین. ولی تو این پنل من چیزی که دیدین شماها، همه ما پزشکا هر کدومم یه بیمارستان مختلف هستیم، پیشنهادمون اینه که حتما آسترازنکا رو بزنیم، به ویژه تو کشوری مثل ایران که همین روز قبلش بالای 320 نفر، یعنی 4 برابر ریسکی که اگه کل مردم ایران آسترازنکا بزنن جانشون رو از دست دادن تو 2 روز قبل.
پس اینم در مورد آساز انکا که یه سوال خیلی مهم. کارکشنم ببخشید. جونم. جونم بهم. چون گفتی که چیز بود برای دوز دوم وجود نداره، نه اینکه خطر بعد از دوز دوم وجود نداره، ما اطلاع نداریم چون تعداد کافی دوز دوم رو نزدن هنوز، اطلاع کافی نه، یعنی چیز زیادی نداره، آمار زیادی نداریم که بدونیم بعد از دوز دوم چه اتفاق میفته. این چیزایی که میگیم اکثرا مال دیگه، آره فعلا در حد دانش امروزه، مال دوز اوله و بعد از دوز دوم رو نمیدونیم چه اتفاق، یعنی اینجوری نباشه که چون اینم میپرسن من دوز دوم بزنم یا نزنم، بعد از دوز اینجوری نیست که بگیم که قطعا هیچ خطری نداره دوز دوم بزن، یا بگیم که نه این همین هست. زیاد اطلاعات در مورد دوز دوم نداریم چون تعداد کافی نزدن و تعداد کافی اتفاق نیفتاده که ببینیم چه اتفاقی میفته اونجا. دقیقا. و یه سوال دیگه تا این جمع خیلی عزیز شما دوتا رو داریم، خیلی مردم سوالشون اینه که حالا واکسن های کرونا رو زدیم، بعد زدن دوز دوم کرونا، حالا یا بعضی از واکسن ها تک دوز اومدن مثل جانسن اند جانسن، کلن بعد از واکسیناسیون با واکسن های کرونا بازم احتمال داره ما واکسن بزنیم و نوع شدید کرونا رو بگیریم و خدای نکرده جانمون رو از دست بدیم؟ ببینین این رو من کیوان قبل از اینکه تو بگی یه چیزی بگم، این رو کیوان یه پست خیلی قشنگ برای میشیگان گذاشت. بله. همون رو من ازت میخوام که همون که میگم دیگه، همون رو بگو، اون عالی ترین جواب هست برای این قضیه. اونو میخواستی بگی؟ نه کدوم پست؟ یه برای میشیگان آمار میشیگان رو گذاشته بودی که اینقدر گرفتن اینقدر فوق کردن و نهایتا هم نتیجه گیری کرده بودی که 99.9% اونو یادته؟ آها آره. به نظرم اون عالی ترین جوابی هست که در جواب این سوال میشه داد. اونم بیشتر ربطش به خبرها، من نمیدونم، فکر کنم همه رسانه‌های خبری با من چیز خوب نیستن دیگه. اما چیزه، ببین مثلا خبرهایی که ما بینیم مثلا میگن، حالا قشنگ اون تعداد میشیگان یادم نیست، اما زده بود مثلا 100 و خورده نفر ابتلا به چیز دوباره کرونا گرفتن که فولی واکسینه شده بودن، مبتلا شدن و چند نفر، 114 نفر، آره 114 نفر، بعد مثلا 6 نفر به مرگ منجر به مرگ شدن. اما خب اون رسانه خبری نزده بود که واقعا چند نفر تو میشیگان واکسینه شدن. یکی از ایالتای تو آمریکا هست که الان هم واقعا یه اوج خیلی بدجوری دارن، تعداد مبتلایان تو میشیگان خیلی رفته بالا، حالا دلایلش هم جای خودش داره، اما گفته بودن که خیلی ها دوباره این به این ویروس مبتلا شده بودن، اما نزده بودن واقعا چند نفر تو ایالت زده بودن واکسن رو، که من یه دونه استوری گذاشته بودم که اینا رو مقایسه می‌کردم، گفتم که شما گفتین مثلا 100 و خورده دوباره مبتلا شدن، پس بیا ببینیم چند نفر گرفتن، وقتی که اینا رو دیواید می‌کردین اینا مثلا ریشوش میشد 0.000 مثلا 400,000. دقیقاً. آره. که مثلا واقعا چقدر درصد کمی، اما من به شما شخصا میتونم بگم امروز یه نفر تو بیمارستان من هست که 2 تا دوز فایزر رو زده، یه خانم حالا یکم هیپا وایلیشن اینجا هست، من خیلی نمیتونم در مورد صحبت کنم، یکم سنش بالاتره، 2 تا دوز فایزر رو زده، 2 هفته بعد الان دوباره کرونا گرفته، اما کرونا مثلا شدید نگرفته، مثلا کرونا خیلی چیز گرفته، و اینو ما باید ریپورت بکنیم، باید ریپورت بکنیم که اینا رو همه رو ترک میکنن، میخوام ببینن اولا این جهش این ویروسی که این خانم گرفته آیا مثلا جهش انگلیسیه، جهش ساوت آفریکانه، جهش نیویورکیه که خیلی دارن دربارش صحبت میکنن، و این ممکنه واکسین اسکیپ باشه، یعنی میتونه این واکسنی که زده این خانم مثلا روش کار نکرده باشه، یا ممکنه واکسنی که ما روی فرد مسن میزنیم اون ایمنی که مثلا روی یه فرد 20 ساله میزنیم ایجاد نکنه و رو همون وایلد تایپ یا نچرال ویروس هم ممکنه خیلی خوب کار نکنه، تک و توک پیدا میشه. اما میتونم به شما بگم که اکثریت، یعنی بیشتر از اکثریت، وقتی واکسن میزنن دوباره مبتلا به این ویروس نمیشن، تا وقتی که ما بریم تو کار جهش‌های جدیدی که قراره اتفاق بیفته و بوسترایی که الان فایزر و مدرنا و اینا دارن روش کار میکنن، که احتمالاً هم همونطور که آقای فاوچی اون روز تو ریپورتش گفت که احتمالاً هر سال ما بالاخره یه بوستر نیاز داریم، و اون طبق چیز دیگه جهشی که واقعا پریدامیننت تو اون منطقه که شما زندگی میکنه، این فلو، این آنفلوانزا، مثلا جایی که شما زندگی میکنین سیکونس میکنن میبینن کدوم نوع ویروس تو منطقه شما بیشتره و اونو دوباره هر سال بهتون میزنن. اما اطلاع به ویروس بعد از واکسن امکان پذیر هست، یعنی امکانش هست، اما درصد همون 1 در چیه، یعنی خیلی پایینه، خیلی پایینه.
دقیقاً همین. بهنام جان مرسی کیوان جان. کیسایی که دیدم، یعنی کووید های کلام میبینم، همشون کسایی بودن که واکسن نزده. من واکسن زده تا حالا به پستم نخورده. یکیشون هست، حالا چیزم نیست، خنده دارم نیست البته، ولی متاسفانه این واکسن نزده، هنوزم به واکسن اعتقاد نداره. بچه که بوده چیزش اینه، بدی حادثه اینه، بچه که بوده مادرش به واکسن اعتقاد نداشته و واکسن نزده، این فلج اطفال گرفته. ای بابا. الان هم خودش به واکسن اعتقاد نداره، نزده، کووید گرفته. اینم اینو مثال خواستم بزنم از عواقب فلج اطفال تو آمریکا مثلا در 20 نفر بیشتر نمیگیره. آره خیلی کمه. چیزه. فکر کنم 60 و 70 سال و اینا رو داره. یعنی این صحبت کیو داریم می‌کنیم؟ قدیمیه. صحبت دهه 1950 و اینا رو داریم می‌کنیم مثلا اینجوری. منظور این که اینم عاقبت اعتقاد نداشتم به واکسن. اینو چیزی دقیقاً. من میگم من چرا با اون پست چیز خیلی حال کردم. که میگم اون میشیگان، علتش این بود که این کار نمیدونم اینجا، همون که گفتم ما اینجا ماسمالی نداریم. اگر اتفاق بیفته خیلی راحت تو اون ویدیو خودم گفتم بدون لکنت زبان میایم میگیم که این اتفاق افتاده، نه اینکه بخوایم حتی توجیهش هم. توجیه ببین، توجیه به معنی بد کلمه ها. توجیه یعنی اینکه در ادبیات چیز به اسم محاوره، یعنی یه چیزی که واقعا دلیلی براش نداری، داری ماسمالی بخوایم بکنیم. آره. دقیقاً. من بس توجیه نگم، توضیح بگم، اینجا توضیحش میدیم ولی چه اتفاقی داره میفته. این هم که کیوان اون پستو گذاشته بود، دقیقاً بله. آیا واکسن میتونه فیلر داشته باشه؟ قطعاً میتونه فیلر داشته باشه. اصلا بله. در بهترین حالت میگیم 95% دیگه. ولی اینکه بیماری شدید میتونن بگیرن، اون که ما میگفتیم 100% دیگه، قبلا میگفتیم 100%، ولی اونم به نظر میرسه که ممکنه فیلر داشته باشه. ولی فیلر چقده؟ فیلر اینی که تعدادی که خیلی کم که بررسی کرده بود عدد و رقم ها رو، چیز کرده بود به 99.5%. یعنی ما میگفتیم 100% افکتیف هست برای مرگ، الان 99.99%. یعنی از نظر این که جلوی مرگ و میر رو میگیره که خیلی ما چیزه، و این که ما گفته بودیم قبلا 100%، الان شده 99.5%. حالا تقریبا خیلی نزدیک است به اون جامعه آماری که در مطالعه داشتیم. حالا توجه بکنید، اون جامعه یک جامعه آماری محدود بود برای کارآزمای بالینی، الان میبینیم که خیلی عددی شبیه به اون رو ما در جامعه واقعی داریم. 99.5% رو داریم برای جلوگیری از مرگ و میر. به خاطر این میگم من با اون پست واقعا حال کردم. ببین تعارف باهات ندارم دیگه، پس حالا میکنی پسته حیوان یه بار دیگه بفرست پسته. اما یه چیز دیگه هم بگم، نه با قربونه دارم، خیلی دوست دارم، هم سپورت میکنی هم واقعا پیام های خیلی فوق‌العاده است. بهنام یه چیز دیگه هم میخواستم بگم، اینه که الان خیلی هم میگم اوکی پس ممکنه دوباره بگیریم، حالا یک در صفر مثلا اون درصد پایین هم باشه ممکنه بگیریم، پس کی واقعا ما زندگیمون نرمال میشه؟ مثلا شما که آمریکا این واکسن زدین، من الان مثلا امروز نمیدونم دیروز بود امروز گفتم تو استوری که آقا ما دوستامون همه واکسن زدیم، بازم میترسیم 4-5 نفر دور هم جمع بشیم، بازم فکر میکنیم مثلا ممکنه یکیمون دوباره مریض بشه، پس کی ما میتونیم مثلا یه ریلکس بکنیم؟ مثلا این آماری که از اسرائیل داره میاد که مثلا بالای 50% واکسینه شدن، ممکنه که به اون ایمنی جمعی رسیدن که میتونیم ما ریلکس بشیم؟ ربط داره بیشتر به پریولنس دیزیز، به پریولنس این بیماری تو جایی که زندگی میکنیم. مثلا منی که واکسن زدم تو شهر راچستر زندگی میکنم، 6 ماه دیگه اگه فقط تو شهر ما مثلا 10 نفر تستشون مثبت بشه، حتی اگه واکسن من اثر بخشیش از اون 94 هم اومده باشه به 50%، بازم اوکیه، بازم نگران نیستی، حتی بدون ماسک میتونید تو جمع و اینا چیز بشین، تا وقتی که دوباره یه دونه شیوع جدید یا مثلا یه دونه اوت بریک بشه و دوباره میگن آقا دوباره همه برین خونتون ماسکتون رو بزنین، واکسن ها کار نکرد، بیان دوباره، که من امیدوارم هیچ وقت اتفاق نیفته. اما میگم light is there down the tunnel، فقط هم به اون درصد اثر بخشی واکسن نیست که مثلا ما همه 95% زدیم همش اوکی، وقتی که این ویروس جهشایی که داره تو یه دونه جامعه مردم توی یه جای که شما زندگی میکنین جهشش کم میشه و دکتر زمانی دکتر حاج حسینلو میاد میگه آقا مثلا ما امروز اونقدر کسی رو نداشتیم اومده بیمارستان و این آمارا رو میشمارن، اون وقته که دیگه حتی واکسن شما از اون 95% اومده باشه به 50% هم ایرادی نداره و کار اپیدمیولوژیستا میشه که در آینده پریونت بکنن اوت بریک یا چیزای دیگر رو پریونت بکنن. این ویروس بالاخره حالت اندمیک رو میگیره بالاخره. کاملا درسته. پس کیوان جان خیلی ممنون از توضیحات، دقیقا خواستم همین رو بگم، لطف کردی توضیح دادی،
که پس اگر واکسن بذاریم قرار نیست که بعدش نگیریم. فعلا اگه تو شیوع بالا هستیم، حتی کسایی که واکسیناسیون رو کامل انجام دادن همچنان باید ماسک و رعایت فاصله و شستن دست و اینا رو انجام بدن تا زمانی که انشالله انقدر واکسیناسیون گسترده بشه تو کشورتون، تو محل زندگیتون که دیگه میزان ویروس انقدر کم بشه، اون موقع قاعدتا به زندگی عادی میتونیم برگردیم. ولی بازم 100% واکسن نمیتونه جلو مرگ و میر ما رو بگیره. این بر اساس اطلاعات جدیدمونه. دقیقاً. مثلا دلیلی که ما با ویروسای روبلا و میزلز و اینجور چیزا خیلی نگرانش نیستیم به خاطر اینکه همه واکسینه میشیم. وقتی که به دنیا میایم سری واکسینه برای آنتی‌بادیشو داریم و پریولنس این بیماریا تو جایی که زندگی میکنیم انقدر کمه که من مثلا میرم، برای که میزلز خیلی ویروس کانتیجسیه، یعنی مثلا یه نفر میتونه 30 نفر رو مریض بکنه. سرخک. بله. اگه من مثلا برم سینما نمیترسم سرخک بگیرم به خاطر اینکه همه آدمایی که تو سینما نشستن در یه زمانی تو زندگیشون واکسن زدن. حالا درباره یه ویروس جدید داریم صحبت میکنیم. الان ببینین یه سال گذشته چندین میلیون نفر این واکسن زدن، اما خب جام پاپولیشن جهان رو در نظر بگیرید فعلا وقت خیلی it's gonna take some time که ما به اون لول ایمیونیتی برسیم، اما بالاخره میرسیم و ممکنه بعضی جا زودتر از بعضی جای دیگه برسن و اما ایشالله دیگه هممون در آینده به اون میرسیم. ولی زندگی داره بهتر هم میشه. خدایی من چیزی کنم، من الان دو سه بار از اون موقعی که CDC چیز کرده با بچه ها هنگاد کردیم بدون ماسک هم با هم دیگه، هممون یعنی واکسن زده بودیم بدون ماسک هم بودیم، دیگه قانونیه دیگه، هر چیز هم نیست. آره اوکیه دیگه، الان نمیخواد پایین. نه خدایی من ولی نه اینکه از فالوور بیا اصلا دو عکس نگیرین، من واقعا ما چیز کردیم، یعنی اصلا نه هنگاتی نه فلانی، ولی از اون موقعی که CDC گفت ببین مثلا هر دو واکسن زدیم. آره هممون یعنی تمام نه هر دو یه جمع رفتیم، اصلا یه جمع 7 نفری 8 نفری همه واکسن زده بودیم. خب همه واکسن زده بودن دقیقاً، درمانیم دیگه، همه واکسن رو زدن. چیزی با هم بدون ماسک هم هنگات کردیم، تو خونه هم بودیم، هیچ مشکلی هم نداره دیگه، قانونیه کاملا، کاملا ایرویه این در. یعنی از مزایای راحت کردن علم، به اصطلاح راحت این که علم میخواد زندگی ما راحت کنه استفاده کنیم. اعتماد به علم، اشاره میگم به همون قضیه سطوح که بچه میگن که آقای دکتر ما همچنان، درسته که اینو میگید ولی ما همچنان رعایت میخوام بکنیم، هیچ اشکالی نداره اگر استرس میگیرید، اگر خیالتون اونجوری راحت تری که بشور بساب بکنید بکنید، ولی علم اومده اینجا به شما بگه آقا دیگه لازم نیست استرس سطوح بکشید، اگر به اصطلاح این رو فالو بکنید که ما میگیم میتونید استفاده بکنید. یه چیز دیگه هم میگم، اون موقعی که کیوان داشت میگفت میزلز، من دلم برای مهدی سوخت، هم من زیاد انگلیسی استفاده میکنم هم تو که من این بیچاره افتاده اونجا ترجمه میکنه. من بعضی روزا فارسیم خیلی خوبه، بعضی روزا نمیدونم اصلا مغزم چیز میزنه، کانادو میزنه. نه خسته ای سر کاری درک میکنیم. مرسی از جفتتون، مرسی کیوان عزیز، مرسی بهنام عزیز که اینجا بودین. حالا من کامنترم باز کردم، البته دیگه فکر کنم هم مردم دیگه حساب یاد گرفتن دیگه، اصل قضیه هم در مورد آسترازنکا اگه گیرتون اومد حتما بزنید، فقط بعدش خب اونایی که زیر 55 سال هستن حواسشون باشه تو اون تاریخ ها و خانم هستن. دوم این که اگرم واکسن زدیم بعدش باز احتمال داره بگیریم، پس فعلا اونایی هم که واکسن زدن تو جای شلوغ همچنان رعایت بکنن. در مورد رپید تست خیلی پرسیدن، من یادم رفت بگم، نظر شما رو میخوام بدونم. من چیزی که میدونم تو اروپا خیلی استفادهش زیاد شده، رپید تست اگه منفی باشه خیلی ارزشمنده، یعنی منفیه، ولی مثبتش خیلی قابل اعتماد نیست، باید حتما بری بعدن پی سی آر بدی، شاید مثبتش الکی و کاذب باشه. اگه صحبتی هست بفرمایید، اگه نه مزاحم شما و بچه‌ها نمیشیم. جونم من کیوان بهنام رپید تست که خب ببینین تست خیلی خوبیه، خیلی سریع جوابشو میگیرین، اما خیلی جای معتبر اینجا قبولش ندارن، اینا بیشتر تو کار نیسوفرنجیال و آر تی پی سی آر ان، به خاطر اینکه 99.99% خیلی اکیورته. اما خب تست خیلی خوبیه مثلا برای سر کار، مثلا قبل از اینکه برین سر کار میتونین رپید تست بدین، مطمئن باشین تا یه حدی شما کریر نیستین. یه چیزی که میخواستم بگم واقعا اینه که من خواهش میکنم برای چیزای همیشه ما داریم میگیم، اما بازم میبینم، یعنی من ویدیوها رو از ایران میبینم که ما تو صف وایسادیم آش میخریم، یا مثلا رفتیم جاهای بزرگ عروسی داریم میندازیم. الان در حال حاضر این شما لاکداون هم بکنین، قرنطینه هم که بکنین، اینا بیاد پایین، بالاخره یه سری افراد هستن که یکم لگ تایم هست. لطفاً در این چند هفته آینده دور همی نداشته باشین، به خاطر اینکه شما اگه تو اون لگ تایم باشین، کادر درمان بیمارستان آردی پر شدن، سچوریتد شدن کادر درمان، همه خسته شدن،
دارو هم پیدا نمیشه و شما دقیقاً درست افرادی هستین که واقعا نگلکت میشه. الان شما دارین فول ترادل، یعنی سعی خودتون میکنین همه رو درمان بکنین، حالشون رو خوب بکنین، اما الان کسایی که دارن در حال مثلا امروز تولد میگن، عروسی میگن، هر کاری که دارن میکنن، جمع بزرگی از افراد دور هم دارن با هم جمع میشن، خیلی براتون خطرناکه، به خاطر اینکه شما اون کمکی که لازم دارین رو در یک دو هفته آینده ممکنه نگیرید. دقیقا درسته که ایوان جان، ولی یه چیزی هم بگم، مردم ایران رو واقعا از داخل من هستم و دارم الان میبینم، به خدا نمیشه خیلی به این بنده خدا ایراد گرفت. شرایط به دلایل مختلف مالی، مثلا وقتی مشکل داره طرف مجبوره برای کار از منزل بره بیرون. من قبلا هم میگفتم بمون خونه دیگه، به خدا تو موج چهارم به خودم اجازه نمیدادم دهنمو باز کنم بگم بمون خونه، چون یه چیزایی دیدم توی این یک ساله از طریق خیریه ها، دیگه جرئت نکردم بگم بمون خونه، نه کسی کمکشو میتونه بکنه، نه خب درآمدی دارن. آره. پس در نتیجه مجبوره. برای کار و اینا که بالاخره باید بکنین، کسایی که راننده تاکسی هستن باید برن، کسایی که بالاخره تو لاکداون که نمیذارن واقعا شما مغازتون رو باز نگه دارین، حالا هرچند که من شنیدم مردم روشای دورش پیدا کردن، اما اینکه حالا من دیگه برم تو صف آش وایسم یا مثلا عروسیمو الان بندازم، اینا اشتباهه. حداقل بله. میدونم بالاخره باید اتفاق بیفته، یعنی ما دیگه شوگر کدش هم نمیکنیم، اتفاق افتاده و خواهد افتاد. در این یکی دو هفته آینده نکنین اون آمار رو، اون نمودار رو نگاه کنین، شما نگلکت میشین. یکی دو هفته دیگه اگه پدر بزرگی مادر بزرگی تو اون عروسی حالشون بد بشه، اونا تو بیمارستان نه بهشون ونتیلاتور میرسه نه بهشون داروهای دکسامتازون میرسه، خیلی میتونه خطرناک باشه. حداقل اینو یکم دیلی بکنین که این پیک به اون سرش برسه، شروع بکنه بیاد پایین‌تر، که خدای نکرده اگه مبتلا به کرونا شدن بتونن حداقل یه تختی تو بیمارستان بگیرن. در حال حاضر نکنه، اما اگه برای کار و این جور چیزا بالاخره ما نمیتونیم شروع کارش کنیم، شما باید ادامه بدید. قطعا کار غیر ضروریتون از هر نوع بذارین کنار، به ویژه تو این چند هفته. جونم بهنام، فکر میکنم قبل از اینکه من بیام این صحبت رو کردید، اون چیز همیشه یه خیلی مهم دیگه، ببین وایرال لود مهمترین عامل تعیین کننده بیماری شامل لود ویروسه. مهمترین عامل جلوگیری کننده از لود ویروس چی هست؟ ماسک و فاصله اجتماعی هست. این دوتا هر چی بیشتر رعایت، یعنی اگر همش به طور عالی رعایت بشن، احتمال انتقال ویروس صفره. شما ماسکتون رو هر دو طرف ماسک بزنن و به اصطلاح فاصله اجتماعیشون هم رعایت کنن، هوا هم آزاد باشه، اینا دیگه یعنی ولی هر چی این رعایت کمتر بشه احتمال ابتلا بیشتر میشه، ولی باز هم اون رو مثلا دارم میگم مترو، اینو میخوام به این برسم ها که در ادامه حرف شما باشه، که شما در مترو هستید و مترو که هستید دیگه فاصله اجتماعی عملا اون اسلحه، ببین شما دو تا اسلحه دارید دیگه، یکی ماسک، یکم فاصله اجتماعی هست. وقتی توی مترو و اتوبوس هستید اون فاصله اجتماعی رو از دست دادید، خب تنها اسلحه‌ای که براتون میمونه ماسک هست. اگر از این هم ولی درست استفاده بکنید هنوز هم میتونه موثر باشه، اینجوری نیست که یکش از دست، یعنی تو همون مترو هم اگر هر دوی ما ماسک زده باشیم و هر دوی ما هم دبل ماسکینگ مخصوصا کرده باشیم، که مطمئنم توضیح دادید دیگه، یه ماسک سلایه از زیر، بله بله، یه ماسک پارچه‌ای، بله، هم از رو پارچه‌ای از هر دوی ما این کارو کرده باشیم، باز هم احتمال انتقال اینجوری نیست. یعنی رو به روی هم وایساده باشیم ولی اون دوتا رو کرده باشیم، باز هم احتمال انتقال رو تا حدی کاهش میده. هرچند میگم یکی از اسلحه های مهممون رو که فاصله اجتماعی هست رو، اون فاصله فیزیکی هست رو از دست دادیم. میخوام بگم که این مهمترین چیز هست. تا جایی که میتونم، من متوجه هم کار باید بکنیم، متوجه هم پول ندارن همه اوبر بگیرن، باز من گفتم اوبر، اون فارسی اوبر، ایرانی اوبر چیه؟ اسنپ. اسنپ اسنپ دیگه، منم میدونم. اسنپ بگیرن، همه پول تپسی بگیرن، بله، تپسی دربست بگیرن، حالا اون یکی تپسی بگیرن، نمیدونم فلان دربست، آقا ما مدل قدیمی میگیم دربست، تاکسی الکترونیکی بگیرن، سوار تاکسی بشن، مجبورن اتوبوس سوار بشن، مجبورن مترو سوار بشن. خب آره میدونم، بله، خیلی ما نمیتونیم هیچ کاریشو بکنیم در حال حاضر، ولی همون رو هم در هر مرحله ای که هستن سعی بکنن ماسکتون رو حتما بزنین، سعی بکنن از اون اسلحه هایی که در اختیار دارن حد اکثر استفاده رو بکنن. فاصله اجتماعی اگر 20 سانت باشه، با اینکه 70 سانت باشه، با اینکه 0 باشه، با اینکه 20 سانت باشه، با اینکه 70 سانت باشه، فرق داره با هم. اگر میتونید تو مترو هم یه طوری وایسین که فاصله تون به جای اینکه 20 سانت باشه 70 سانت باشه، اونم بازم غنیمت. یا به سمت پنجره وایسین، به سمت در وایسین، نه تو دهن هم دیگه، به سمت هم دیگه. بازم همون میشه دیگه، یعنی فاصله رو دور. دقیقاً. یعنی هر کاری که میتونید
تو هر موقعیت یکم ببین یکم کریتیو باشه باید یعنی خلاق باید باشی در هر موقعیتی که هستین اِوالوییت بکنین ببینین که بهترین کاری که من تو این محیطی که الان هستم برای خودم میتونم بکنم چیه. در پنجره رو میتونم وا بکنم، تو اتوبوس وا کنم، الان هم که دیگه هوا گرم شده دیگه دوباره، یا تو محیطی هستم که در پنجره رو میتونم وا بکنم اونو وا میکنم، اگر میتونم حتی اکثر فاصله رو از دیگران بگیرم این کارو بکنم، دو تا ماسک بزنم این کارو بکنم. یعنی خودتون فعال باشید. قطعا ما نمیتونیم بگیم همه تو خونه بمونن، ولی اگرم موقعیت های اجتماعی باشید سعی بکنید بهترین کاری رو که برای خودتون میتونید از این روش های خوب استفاده کنید لطفاً همدیگر رو شیم نکنین، مثلا همدیگر رو مسخره نکنین که آقا چرا از من میترسی، مثلا دو تا لایه ماسک زدی مگه من کرونا دارم. این حرفا واقعا اشتباه است، به خاطر اینکه اون فردی که با دو تا ماسک اومده جلو شما اون کار درستو داره میکنه، اون شخصی که نمیاد با شما رو بغل بکنه یا تو خیابون همدیگر رو میدین تو صف نونوایی بخواد شما بهش دست بدین، خب اون شخص داره شما رو رعایت میکنه که اگه اون ناقل ویروس باشه شما رو یه وقت مریض نکنه برین بیمارستان. این شیمینگ که مثلا تو داری این کارا رو میکنی به خاطر اینکه خیال میکنی من مریضم، نه تو مریضی، مسخره نکنی هممون یه جوری به این ویروس اکسپوز شدیم، به همدیگر رو باید ریسپکت بکنیم، اینم باید بذاریم کنار و یکم همینطور که بهنام گفت لاجیک یا اون منطقمون رو باید روزانه استفاده کنیم دیگه. اون زمانی که بیدار میشدیم همینطور میتونستیم آهنگ گوش بدیم بریم بیرون تو سابوی سوارشیم بریم مغازه، یکم دیگه اون زمان فعلا وجود نداره. شما که از خونتون میرین بیرون، الان من تو اتاق کسی نیست، از اتاق پامو میذارم بیرون همش باید اویر باشم یا بدونم آدمای دور و برم کی هستن، چقدر فاصله دارم، آیا میتونم از پله برم پایین به جای اینکه از آسانسور برم پایین، آیا مثلا دارم میرم توی فروشگاه چند نفر تو اون فروشگاه الان هستن، اگه شلوغه اوکی میرم خونه یه دو ساعت دیگه برمیگردم. همیشه باید لاجیک و منطقمون رو تو طول روز استفاده بکنیم و حتما شما میتونین از گرفتن این ویروس جلوگیری بکنین. اینجوری نیست بعضی میگن آقا میگیری دیگه گرفتی پس امشب برم تولد برم عروسی، نه شما میتونین بهشون زنگ بزنین بگین دست درد نکنه منو دعوت کردی امشب، اما لطفا این نمودار نگاه کن اوج ویروس داره خیلی میره بالا، من امشب نمیتونم بیام تولدت، یه ماه دیگه اگه اوکی شد زنگ بزن. و اون گروه دوستانتون رو نگه دارین، من نمیگم با هیچی، بعضی میگن من یه سال از در خونم بیرون نرفتم، خب این واقعا میتونه روی منتال هلت شما رو روح و روان شما خیلی تاثیر بذاره. گروه دوستی خودتون نگه دارید. ما قبل از اینکه واکسن بزنیم یه گروه دوستی خیلی کوچیک داشتیم که همدیگر همش میدیدیم و همدیگر سپورت میکردیم و این به ما کمک کرد که ما اون یه سالو بگذرونیم تا وقتی که واکسن بزنیم و این خیلی مهمه به نظر من. دقیقاً. مرسی کیوان جان. یه چیز موضوع این زیر هی مطرح میشه، بعد واکسن قرنطینه لازم نیست، بعد اینکه واکسن زدیم خیال راحت برگردین تو خونتون کنار بقیه اعضای خانواده میتونین باشین بدون ماسک ده. ولی از اون ور اگه واکسن زدین قرار نیست که بریم بیرون از منزل، همچنان تو منزل هستین، بهتره که توی خونه ها بمونین به ویژه تو این شرایط، تا وقتی که دوز دوم هم بزنین، بعد دوز دوم یک دو هفته بعدش تازه شما ایمه میشین، بعدش هم بهتره تو این شرایط شیوع خونه فعلا در شرایط غیر ضرور خارج نشین. واکسن ایرانی ما هیچ اطلاعات علمی در موردش نداریم و منتشر نشده که الان بتونه دکتر کی دکتر بهنام در موردش نظر بده یا من که بزنیم یا نزنیم، هیچ اطلاعات علمی منتشر در موردش نشده، ما اصلا نمیدونیم هنوز تو کدوم فازن، گفته شده دو تاش تو فاز 3 دو تاش تو فاز 2 ولی هنوز هیچ اطلاعاتی در مورد هیچ فازی از هیچ یک از واکسن ایرانی منتشر نشده. من در خدمتم. یه چیزو سریع بگم برای جونم، بله پزشکی که اینجا هستن، من یه ویدیو درست میکنم ولی اینقدر سرمون شلوغه، همین الان دیدید من سرم چقدر شلوغه نمیرسم این ویدیو درست کنم، ولی چون تو پیک هست یه استفاده علمی هم از این، یعنی استفاده درمانی هم از این چیز بشه از این لایف، چون تعداد هستن امیدوارم یه تیقا قابل توجهی از پزشکانی که با کووید سر کار دارن اینجا باشن. اکتمرا آپدیت جدید چیز اکتمرا NIH اومده تو گایدلاینش اکتمرا رو رسما به عنوان یکی از درمان‌های چیز قبول کرده با اشاره به ریکاوری ترایال. الان اکتمرا یکی از داروهایی است که ما رسما میتونیم استفاده بکنیم برای بیمارانی که یا وضعیت تنفسیشون روی اگر روی اکسیژن معمولی هستن وضعیت تنفسیشون داره بدتر میشه، ولی بیشتر برای بیمارانی که روی های فلو هستن و بیمارانی که روی نان اینویزیو ونتیلیشن مثل بایپاپ و سیپاپ یا بیمارانی که به صورت مکانیکال دستگاه وصل هستن. سعی میکنم خود چیزم چونش میگن ساده تر هم بگم، حالا مردم دیگه استفاده بکنم. یک دوز هست 8 میلی گرم پر کی جی، حتی اکثر دوز هم 80 هست 800 هست ببخشید 800 برای میلی گرم. این رو حتما توی درماناتون عزیزان دیگه لحاظ بکنید. الان اکتمرا یک درمان کاملا رسمی مثل دکزامتازون، مثل دکزامتازون الان دیگه درمان رسمی هست، کاملا توصیه میشه. حتما هم توصیه میشه در هم فقط به نام جان
آره میان کلامت، الان تو ایران هم هست استفاده میشه، ولی خب ما اینترلوکین رو حتما میگیریم، اگه بالا باشه بعد میزنیم، اونایی که اینترلوکینشون بالا نرفته نه، نمیزنیم. نه اتفاقا همین دیگه، من به با دیتیل اینو توضیح خواهم داد. مهمترین مارکر که بهش نگاه کرده CRP است، CRP بیشتر از 70. اینو دیتیلشو من توی ویدیو توضیح میدم چه پست بزنم اساسا ببینید حتما حتما یادم انداختی اتفاقا اینه که یک چیزی که مهمه CRP، اگر من CRP بالای 70 من داره، یکی از چیزایی که بهش نگاه کردم، میگم اینو بیشتر توضیح میدم، ولی احساس میکنم چون من وقت ندارم ویدیو درست کنم، میترسم این ترجیح میدم زود به گوش مردم برسه، یه ذره مرگومی رو شاید خدا رو چه دیدی، شاید دو نفر رو از مرگ نجات بدن مثلا. یک کانتر اینتیکیشن نداره اگه شما مثلا مریض دارین و فکر میکنین که بکتریال انفکشن داشته باشه نمیتونین بدین، این کانتر اندیکیشنش نیست. چیز که اتفاقا اونی که میگی بحث جالبیه، میگم با یه بحث دیگه است، ولی تی بی قبلا وقتی میخواستیم اکتمرا رو چیز کنیم قطعا باید تی بی و چیز رو، یعنی سل و هپاتیت رو باید رد کردیم. و اینکه چیز رو هم، اینکه اگر الان مطمئنید که بکتریال انفکشن داره، آره اونم که 100% هست، ولی در هیستوری ها همین بود. ولی جالبه که چیز اینو خیلی توضیح نداده. حالا من میگم دیتیلشو بعدم توضیح میدم. اینو خود دوستان اصلا این کارو بکنیم. آقا من فقط یه هینت میدم بهتون. اکتمرا الان درمان چی شده؟ رسمی کووید شده. برید دنبالش، جزئیاتشو خودتون پیدا کنید، تا من که من اون چیز رو ویدیو رو بدم بیرون که همه جزئیات این رو کامل بحث خواهم کرد. و اینم مردم عزیز، پزشکانمون بدونن، مردمم از صبح بلند نشن از اولین لحظه بستری بگن ما اکتمرا میخوایم، گفتن خیلی خوبه. نگفتیم از اگزام تازه رو رمدسیوی بهتره. اینم به عنوان یه درمان جدید اومده. دومم برای مال فاز دومه، مال فاز التهابیه. این همه جونه. شرایط گفتم. آره نه نیست. تو که استادی. آره برای مردم گفتن که بنده خدای موقع به اشتباه نیفتن، درخواست بیجا پزشکا نکنن. خیلی ممنونم. اینو برای پزشکا. ما در خدمتیم. دقیقاً برای پزشکاست، برای شما عزیزان نیستا. چون واقعا خدای نکرده به تو آسیب میزنه درخواست اشتباه. جونم من یه چیز متفاوت بگم حالا درباره واکسن زدن و اینی که خیال کنید دیگه همه چی اوکی شده. حالا اینی که مثلا ماست دیگه نزنین و فعلا باید رعایت بکنین، اگه تو خونه هستین با کسایی که واکسن زدن میتونین ماسکتون رو بردارین، اما اگه میرین بیرون مثلا جای عمومی باید حتما ماسکتون بذارین. اصل چیزی که می‌خواستم بگم اینه که فردای دوز دومتون شما نمیتونین برین پارتی بکنین، مهمونی بگیرین، جشن بگیرین. یکی دو هفته طول میکشه که شما قشنگ 100% اون اثر بخشی واکسن رو بگیرین. با اینکه من خیلی شنیدم که مثلا دایی من، عموی من دوز دومش رو زد، یه دونه پارتی انداخت و 3-4 نفر تو اون پارتی از هم دیگه گرفتن، خود عموی منم گرفت. برای همین یکم باید پیشنس صبر داشته باشین بعدش. دقیقاً. اصلا بای دیفینیشن یکی فولی واکسینیتد میشه 2 هفته بعد از دوز دوم. دقیقاً. تا اون موقع همچنان ایمن نیستی. مرسی. من که دوست ندارم برم، ولی دیگه دوستانم همه هستن، هیچ کی نمیره. بعد بریم بخوابیم دیگه بابا، شب دیگه. آره ولی دیگه ما بریم بخوابیم، شما بریم، خسته نباشید. آره من خیلی ممنونم از جفتتون که از سر کار زدی، از استراحتتون زدی. فدات شدم. منم از اینکه اینجا بودم خیلی خوشحالم، همین که خودتو دیدم مهدی جا هم ممنون، همچنین بهنام. و امیدوارم که مفید بوده باشه برای عزیزان. مرسی. ممنون. مرسی که ایوان جان دوست کردی، خیلی خوب بود، دست دوتاتون درد نکنه، خیلی ممنون. مرسی مخلصی خدا. مرسی که ایوان، مرسی بهنام، مرسی مردم عزیز، شب بخیر، روز بچه های دیگه هم بخیر. خدا.